همون قدری که ما هممون با هم متفاوتیم، همون قدرم یه سری شباهت‌های عجیب غریبی داریم که انگار غریزمونه. به زیتا که پریسا پورمشکی خوش اومدی. نه. پریسا امروز به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فعالیت کاریش گپ بزنیم. میخواستم دکتر شم. ببینیم به عنوان یک تولید کننده محتوا چه چیزهایی رو داره تجربه میکنه. تا ابد قله موندن خیلی سخته. مسیر کاری که تا به امروز اومده و تونسته بیش از 6 میلیون مخاطب به دست بیاره. پنکای اولم من فیک زدم. چه آورده هایی برش داشته؟ از نظر مالی بی‌نیازم کرد. چه موقعیت هایی ازش گرفته؟ ولی وقتی تو هیچ مشکلی هم برای حل کردن نداشته باشی، گیر میدی به خودت، به همه جات. در مورد کودکیش با هم صحبت کردیم. آها، این داستان داره. آینده رو چطور میبینه؟ چه نگرانی هایی داره؟ چه ترس هایی رو داره تجربه میکنه؟ کاری بساز که خودت دوست داری. تمام شده رفت. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و پریسا پورمشکی همراه باشید. چرا جذاب نباشه براتون؟ ها؟ چرا؟ قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما به کمک شما برای بلندتر کردن صدامون احتیاج داریم. ما رو معرفی کنی، در پلتفرم‌های مختلف هم دنبال کنیم. خیلی تند و سریع بریم ببینیم با پریسا در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. مطمئنم بهتون خوش خواهد گذشت و لذت خواهید برد. چطوری پریسا؟ قربان شما، مرسی. من دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. خواهش میکنم، زنده باشید. باعث افتخار. فدات. سوال اصلی، به تو واینر میگن، یعنی چی اصلا واینر؟ واینر در حقیقت هم درسته هم درست نیست. باز بهتر از اینه که خب بلاگر بگین، چون نه اینکه بد باشه بلاگر و اینا، نه، از معنی اشتباهی میده. بلاگر در اصل کساییه که توی اینستاگرام دارن عکس بیشتر از خودشون پست میکنن. واینر به اصطلاح چجوری بگم، قدیما یه برنامه‌ای بود به اسم واین و آدمای خارجی که تو شروع کردن به فعالیت کمدی مثل لله پونز و آماندا سرنی و اینا، به اونا گفتن واینر. بیشتر از 15 ثانیه هم نمیشد توش ویدیو گذاشت. خلاصه از اون تایم به بعد به کمدینای اینستاگرام میگن واینر، که در حقیقت میگم اصلش درست نیست، ولی خب معنی باز میرسونه. تو خودت رو چی میدونی؟ من خودمو معمولا میگم مثلا کمدین. آره، چون نه فقط اینستاگرام، تو مثلا یوتیوب، تو همه جا فعالیت کمدی میکنه. آره. در حقیقت بلاگرای لایف استایل هم که بهشون میگن بلاگر، باید بهشون بگم ولاگر، چون اونا ویدیو از خودشون میذارن. اگه فقط عکس بذارم پست کنم بلاگرن. حالا البته اینا مولا لغتیشه، ولی در هر صورت معنیو میرسونه. کلا فعال فضای مجازی. فعال فضای با این اوکی. آره، اینفلوئنسر همه چی درسته. چون چیزی که به نظر من میرسه باید کاملتر باشه تعریف این مدلیه که تولید کننده محتوا. آره دقیقاً درست. تولید کننده. چون حالا الان داری مثلا فضای کمدی محتوا تولید میکنی، ممکنه بخوای بری ژانرهای دیگر هم دنبال کنی. آره اینا که خیلی دوست دارم، اگه بشه خیلی خوبه. ولی خب معمولا یه سری مردم گارد دارن رو کسایی که فعالیت کمدی میکنن، انگاری بخوان یه کار جدی بزنن باز مردم خنده‌شون میگیره. اگه پلتفرم تو عوض کنی چی؟ خنده‌شون میگیره گفتی؟ آره، هم خنده‌شون میگیره. در حقیقت خواستم درست بگم ولی مسخره میکنه. چرا؟ کلا این جا افتاده دیگه. حتی تو بازیگری و سینما هم یه بازیگر که فقط کمدی کار کرده تا بخواد جا بیفته توی یه ژانر دیگه یکم سخت میشه، یکم اذیت میشه. مردم انگار باهاش اون ارتباط رو نمیگیرن، چون همش ازش اون انتظار قبلی رو دارن که الان یه حرکتی میزنه ما بخندیم، الان یه حرکتی میزنه ما بخندیم، بعد جدیش نمیگیرن. ولی خب قطعاً اگه این روند طیشه و اون بازیگر خودشو بخواد اثبات کنه توی یه ژانر دیگه هم موفق میشه. اینطوری نیستش که نه، اصلا امکان پذیر نیست، سخت‌تره. آره. خب نکته جالب برای من اینه که تو الان فکر کنم 22 سالته، درست میگم؟ 23 سال. و 7 سالی میشه داری فعالیت میکنی. آره 6-7 ساله دارم فعالیت میکنم. 17 سالگیم شروع کردم دیگه. یه نوجوان بودی. آره یه نوجوان بودی دیگه. آره اون موقع هم که مامانم هی گیر میداد میگفت درس بخون،
هی اذیتم میکرد. بعد من از همین اذیتایی که میکرد، گیرایی که میداد، هی ایده در میآوردم کلیپ میساختم. ولی اون موقع پخششون نمیکردم. من 17 سالگیم پیج زدم تازه، یعنی سال کنکورم بود. بعد رشته‌ام تجربی بود و اتفاقا درسم خوب بود. آره من معدل دیپلمم میدونی چنده؟ دیپلم تجربی چند؟ 19.31 زدم. آفرین. به خدا خیلی بچه درس خون بودم. بعد میخواستم دکتر شم. بعد یه سال فعالیت کردم تو همون سال دیگه. اصلا از جو این که یه عده زیادی دارن بهت عشق میورزن خیلی خوشم اومد. خیلی آدمو انگاری معتاد خودش میکنن. البته خیلی هم هیت میدادن و مخصوصا اول کارم، چون اون موقعی که من شروع کردم واقعا دختری که تنها کار کمدی بکنه تو اینستاگرام نداشتیم، فقط پسرا بودن. اون موقع خیلی اصطلاح همین واینر میگفتن، واینرهای پسر خیلی بودن. دخترها این شکلی بودن که فقط تو ویدیوهای پسرا بازی میکرد. بعد اون موقعی که شروع کردم خیلی هیت میگرفتم، ولی خب از این که چند نفر دوستم دارن و اینا باعث شد که کلا من کنکور تجربی رو نرم بدم. اکانت تو کی راه انداختی؟ اکانتم که اکانت شخصیم بود. خب نه منظورم برای اینکه ویدیوهای کی بازش کردم، از پرایوت درش آوردم، سال نمیدونم سال چند بود ولی 17 سالم بود دیگه. نه همون سال نکته میدونی کنکورم. چیه؟ میخواستم ببینم که از وقتی که مثلا ویدیوها رو منتشر کردی تا زمان کنکور که خورداده تو چقدر رشد کرده بودی؟ خیلی کم. 10K مثلا فالوور داشتم. اصلا دیده نشدم. 2 سال طول چه کشید. ریسکی پس تو کردی آره. که بیخیال شدی نری کنکور بدی؟ نمیدونم تو اون عیده تعطیلات چی بهم گذشت که یهویی گفتم. قبلش همه بهم میگفتن هنر تو ادامه بده در کنار مثلا درس تو اینا، ولی یهویی یه چی میگن تحولی توم ایجاد شد. گفتم که نه، مگه چند بار زندم، واقعا دوست دارم همون کاری که توش خوبم و مطمئنم توش خوبم و انجام بدم و رفتم سمت هنر. چه شناختی ازش داشتی؟ یعنی قبل از اینکه بخوای بیای خودت رو بندازی تو اجرا و عمل، آیا مثلا تو مدرسه دوران تحصیل گروه تئاتر مدرسه بودی یا تستای بازیگری داده بودی یا کار اون مدلی انجام میدادی؟ خیلی عاشق تدوین و اینا بودم. تو تموم دوران مدرسم و اینا من اونی بودم که خب من دوره جدیدم، یعنی ششم داشتم. اولین دوره‌ای بودم که ما ششم، هفتم، هشتم داشتیم، یعنی اول راهنمایی نرفتیم. بعد تخت هوشمند داشتیم. من شهر ری بودم، جای چیزی نبودم. نه ولی ابتدایی وایسا. تخت هوشمند داشتم. یه بار دیگه بگو ششم، هفتم، هشتم چه فرقی داره الان با قدیم؟ یا قدیم خب بعد از کلاس پنجم میرفتن اول راهنمایی، دوم راهنمایی. ما نرفتیم. ما پنجممون که تموم شد دوباره تو همون دبستان موندیم، رفتیم ششم. بعد هفتم، هشتم، نهم رفتیم راهنمایی که در حقیقت اول دبیرستانمون رو تو راهنمایی گذروندیم. که بعد دیگه 3 سال اختصاصی هم داشتیم برای فکر کنم 10ام، 11ام، 12ام که دیگه انتخاب رشته می‌کرد. آره. بعد ما تخت هوشمند داشتیم. فکر کنم اون موقع قانون جدید بود که همه دبستانا یا راهنمایی باید داشته باشن. بعد من خیلی عشق می‌کردم با این تخت هوشمند کار کردن. بعد مثلا زنگای ورزش اینجوری بود که خب خیلی جدی نبود. واسه من همیشه فیلم می‌آوردم پخش می‌کردم تو اون صفحه. بعد کسی هم نمیدونست. مثلا بچه‌ها پایین داشتن، بعضیا ورزش می‌کردن، یه عده زیادی با من میومدن بالا فیلم ببینیم. بعد اصلا از اونجا این قضیه برای من جا افتاد که برای اینکه بتونم جلب توجه کنم، برای اینکه بقیه دوستام داشته باشن، این کارو کنم که هی برم فیلم‌های جدید بیارم، هی اینجوری. بعد تموم ارائه‌ها و اینا رو هم دوست داشتم من انجام بدم. چرا؟ چون پاورپوینت میتونستم درست کنم. یه اپلیکیشن که نه، یه برنامه‌ای بود توی سیستم، توی کامپیوتر ویندوز XP، مووی میکر بود. بله. یادتونه یه اینجوری بود، یه تدوینگر ویدئویی اتوماتیک. آره خیلی هم افتضاح بود، خیلی لگ داشت، اصلا خیلی بد. من با اون یاد گرفتم دیگه، به جای اینکه پاورپوینت درست کنم هی درسا رو به معلم میگفتم معلم خب میخوای کدوم درسو فردا بدی، من برات یه ویدیو درست کنم. اونا هم گفتن آره. بعد اینجوری خودشیرینی میکردم، درست میکردم و اینا. خیلی دوست داشتم کار با اون سیستم و اینا رو، خیلی دوست داشتم. بعد یعنی دیگه به همین سادگی مهارت‌های مختلفو تو خودت شناسایی کردی، علاقات هم شناختی، تمرینم کردی توشون، هی بهتر شدی. تو مدرسه هم خیلی تمرین کردم. خوبیش این بود مثلا مراسم عروسی دختر خالم بود، من میرفتم الکی تولید محتوا، نمیدونم چرا، نه پولی ازش در می آوردم نه چیزی، ولی میرفتم مثلا با گوشی، اون موقع هم گوشی‌ها خیلی بد بود، قدیمی بود، ولی باز فیلم میگرفتم میومدم میریختم روی سیستم که البته اون موقع کامپیوتر XP، ویندوز XP، با مووی میکر ادیت می‌زدم.
و خیلی هم لگ داشت، خیلی بد بود و خیلی دوست داشتم. اینجوری کلاً علاقه‌مند شدم به ترکیب تصاویر با موسیقی. خود موسیقی به تنهایی خیلی آدم‌ها رو میتونه تحت تاثیر قرار بده، حالا چه برسه به اینکه با تصاویر و با فیلم و اینا اصلا تاثیرگذاری رو مردم رو دوست دارم خیلی زیاد. حتی کاری که الانم دارم انجام میدم احساس میکنم بیشتر دوست دارم طنزایی بسازم که یه درک عمیقی داخلش باشه که مثلا تاثیرگذار باشه روی مردم. اینو خیلی دوست دارم. از اول صاف رفتی سمت این که ویدیو تولید کنی و بعد صاف رفتی سمت کمدی. چرا کمدی؟ هم که تو دوران دبستانم خیلی حرف میزدم، خیلی زیاد حرف میزدم. اینجوری بود که من ششم از مدرسه اخراج شدم بابت اینکه چرا اینقدر حرف میزنی. بعد به خود حرفای بی ربط نمیزدم، حرفام راجع به درس بود، ولی معلم میگفت آقا اینا به من ربط نداره، من این درس رو دادم برو. میگفتم نه، اگر این مسئله اینطوری بود که فلان میشد بعد بچه‌ها صداشون در میومد. آدم منفوری بودم تو دبستان. تو دوران راهنمایی یه ذره دیدم که اگه آدم شوخ طبعی باشی، حتی وقتی بهت یه تیکه‌ای میندازن تو بچرخونیش و یه جواب باحالی بهشون بدی، دوستت دارن. خیلی عجیبه. یعنی تو به یه آدم منفور یه تیکه یه حرف بدی بزنه ولی اون ناراحت نشه، انگار باعث میشه که ازش خوشت بیاد. نمیدونم چرا، یه همچین حس. و یواش یواش فهمیدم راه این که محبوب شم توی مدرسه‌ام این بود که آدم کمدی باشم، آدم طنزی باشم. و اینجوری شد که کلا رفتم سمت طنز. این صادقانه ترین حرفیه که دارم میزنم و خیلی‌ها میگن نه کمدی خیلی باحاله، باعث شادی مردم میشه. نه، من کمدی رو واسه این انتخاب کردم که باعث میشد آدمای بیشتری دوستم داشته باشن. به خاطر اون تایمی که واقعا هر چی تلاش میکردم کسی دوستم نداشت. و جنس ویدیوهایی که از اون اول شروع کردی تولید کردن چه جنسی بود؟ طنز از همون اول. نه منظورم مثل الان شخصیت‌های مختلف. آها، این داستان داره. من اولش همینجور ویدیوهای معمولی هر چیزی که به ذهنم می اومد و مثلا خنده‌دار بود و ویدیو میگرفتم. بعد موضوعی منظورته؟ نه، هر موضوعی که به نظرت بانمکی بود و میمدی ویدیو از می‌کردی؟ زندگی روزمره. من اول یه موضوعی رو فهمیدم بین آدما. همون قدری که ما هممون با هم متفاوتیم، همون قدرم یه سری شباهت‌های عجیب غریبی داریم که انگار غریزمونه. مثلا من اومدم یه ویدیو ساختم، اون اولین ویدیوم که ترند شد، خیلی وایرال شد. اینکه کارهایی که تو بچگیمون بی‌دلیل انجام میدادیم. خب و اینا یه سری موضوعاتی هستن که مثلا من و شما همون می‌بینیم، نمی‌شیم راجبش هیچ وقت حرف بزنیم که بفهمیم منم این کارو می‌کردم، تو هم این کارو می‌کردی. مثلا اینکه میرفتیم دستامون رو میشستیم، اینجوری می‌کردیم که آب تو دستمون رد بشه. چرا؟ و هیچ وقت هم با هم حرف نمی‌زنیم راجب این که بفهمیم شبیهیم. یا مثلا اینکه تلاش می‌کردیم کلید پریز برقو وسط نگه داریم ببینیم چی میشه. یا نمیدونم در یخچال اگه بسته شه چراغش چه شکلی خاموش میشه. یه سری از این چرت و پرتا. من اولین ویدیویی بود که ساختم و دیدم که چقدر آدما دارن با هم همزاد پنداری میکنن، چقدر میگن وای منم. یه حالت نوستالژی بود ویدیوهایی که میساختم. و از اونجا این قلقه رو یاد گرفتم که ما تو 90% چیزا با هم مشترکیم، چیزای کوچولو. خیلی شبیهیم آدما، همون قدری که خیلی متفاوتیم خیلی هم شبیهیم توی سری چیزایی. و اینجوری شد که من نیاز داشتم به ویدیوام به چند نفر آدم، به کیا، به مادر، به پدر. اینا رو دوست داشتم یه نفر برام بازی کنه. من مثلا همیشه نقش دختر رو بازی میکردم. کسی رو نداشتم. هیچکی رو نداشتم. سال کنکور بود. اونا که خیلی جدی بودن روی تجربی و اینا میخواستن کنکور بدن دوستام. و 1-2 ویدیو گرفتم باشون، بهشون پول میدادم. مثلا پول تو جیبی که بابام میگرفتم و میمدم به اینا میدادم مثلا برام بازی کنن. خیلی هاشون آره، ولی خیلی هاشون بودن که پول نمیگرفتن و 2-3 تاشون بودن که عشق سینما بودن، دوست داشتن. این کارو میکردم تا اینکه مامان باباشون فهمیدن، اومدن با من دعوا کردن. نمیذاری بچه‌مون درس داد و بیداد. آره. و من خیلی تنها شدم. خیلی احساس کردم که هیچکی نیست تو ویدیوهام بازی کنه. و این باعث شد که این اولین حرکتی که همه کاراکترها رو خودم بازی کنم به ذهنم برسه. تا قبل از اون هیچ کس این کارا رو انجام نمیداد اونجا. یعنی من ندیده بودم، قطعا خیلی‌ها بود. من ندیده بودم. ایده‌اش از کمبودی که داشتم به ذهنم رسید. از اینکه نیاز داشتم و کسی نبود، گفتم اوکی خودم همه نقشا رو بازی میکنم. و الان احساس میکنم دیگه توم نهادینه شده این قضیه که مثلا هر کاراکتری رو دیگه خودم فقط بازی میکنم. دیگه اینجوری نیستم کسی مثلا بگم بیا با هم کار مشترک با هم میسازیم، ولی باز بیس ویدیوهام اینه که همه کاراکترها رو خودم بازی کنم. حتی
تازگی‌ها دارم روی یه فیلمنامه‌ای کار میکنم که میخوام یه فیلم سینمایی خیلی باحال بسازم، ولی میخوام همه کاراکتراش خودم باشم. فکر کنم خیلی سخت باشه بخواد طبیعی در بیاد، ولی به نظرم خیلی باحال میشه. تو سینما قطعا یکی این کارو کرده، درسته؟ تو تاریخ سینما داریم فیلمایی که یه نفر نقشای متفاوت زیادی رو بازی کنه. مثلا سانی کوبریک که فیلمی داره دکتر استرنج لاو که اگر اشتباه نکنم نقش اصلیش که الان یادم نمیاد که معروف‌ترین کمدین تاریخ سینما هم فکر کنم 13 تا نقش تو اون بازی میکنه. یه دونه هم شهاب حسینی بازی کرده بود فکر کنم تو ایران. آره شهاب حسینی فیلم اول خودش که کارگردانی کرد و فکر کنم 20 خورده‌ای بود اون، خاطرم نیست. یادم خیلی زیاد بود. ولی حالا این ایده‌ای که دارم دوست دارم همه کاراکترهای فیلمو خودم بازی کنم. آخه ببین تو یه کاری هم کردی، نیومدی صرفاً هر سری بری یه کاراکتری رو بندازی بعد برش داری ببری دفعه بعد یه کاراکتر جدید باشه. یه سری تیپ درست کردی، پدره، مادره، اون فامیله که اونا رو نیاز داشتم دیگه، بیشتر نیاز نداشتم. اونایی که نیاز داشتم اونا رو ثابت نگه داشتی. مادر، پدر، همسایه، دوست مامان، نمیدونم عمه که همون شوکت خانم باز میشه که همون همسایه است، نمیدونم کوکب دوست پریسا و غلام کراش پریسا. دیگه بیشتر از اینا احساس میکنم نیازی نیست. با همین کاراکترها داری فیلم مینویسی؟ آره دیگه با همینا مینویسم. آخه هر ایده‌ای که مینویسم همینا کافیام براش. احساس میکنم به کاراکتر جدیدی احتیاج ندارم. یه دونم داشتیم دوست پریسا بود، سمیه موهاشو میریخت تو صورتش. حالا اونو بهتون بگم که چی شد. این قضیه که یه کاراکتر داشتم موهاشو کامل میریخت تو صورتش، مقنعه میزد و یه عینک حالا یا آفتابی یا طبی. قضیه این از اونجایی شروع شد که یکی از کارگردانای خیلی خوبه ایران که شاید دوست نداشته باشه من اسمشو بگم چون دخترش در حقیقت تهیه کننده، دخترش با من دوست شده بود و اینا، و یه روز خیلی نیاز داشتم که توی ویدیو یه نفر دیگه باشه چون باید بغلش میکردم و اینا لازم داشتم. تو این خیلی برام سخت بود. داشتم ویدیویی که یه نفر یه ذرش معلومه مثلا داریم با هم میجنگیم و اینا، ولی این خیلی لازم داشتم که یه کاراکتر دیگه باشه. به اون گفتم بیا این نقشه رو بازی کن. اینا گفت من نمیخوام چهرم معلوم شه. گفتم باشه بیا موهاتو بریز تو صورتت یه عینک بزن. و از اونجا به بعد این کاراکتر اضافه شد دیگه. حتی خودم هم می‌خواستم بازیش کنم، با موهامو اینجوری میریختم تو صورتم، اسمش هم سمیه بود. آره سمیه اینجوری خلق شد. همش از یه کمبودی کاراکترای من احساس میکنم شکل گرفتن. واسه تو اون شروع به اینم فکر می‌کردی مثلا دوربینو چیکار کنم، چجوری بذارم، یا مثلا سناریو رو قبلش میشستی مینوشتی، یا صرفاً انقدر شهودی و انقدر با یه حس درونی عمیقی بود که همه رو پشت سر هم الان این کارو کنیم الان این کارو کنیم همیشه تو ذهنت میچرخید؟ خیلی الان دارن این کار رو میکنن ولی جواب نمیگیرن. خود منم الان سپایه دارم، رینگ لایت دارم، تجهیزات دارم، ولی در حقیقت اینا واسه یوتیوب خوبه. واسه اینستاگرام بیشتر اون هر چقدر واقعی تر، هر اتفاقا همون لحظه پاشی ویدیو رو بگیری بیشتر مردم دوست دارن، انگاری اگه براش خیلی برنامه ریزی نکرده باشی. چه فرقی داره پلتفرم‌های مختلف؟ پلتفرم‌های مختلف مخاطبینش فرق داره که میگی؟ قطعاً هر پلتفرمی اگه مخاطبینش فرق نداشت که پس با هم فرقی نداشتن. پس تیک تاک چه فرقی با اینستاگرام داشت؟ همه میرفتیم تیک تاک دیگه. خیلی فرق داره. مثلا مخاطبین تیک تاک فرق داره. یوتیوب مخاطبینش خیلی مهربون‌ترن. خیلی مهربون‌تر از مخاطبین اینستاگرامن. من تو زندگیم کامنت هیت نداشتم تو یوتیوب که فعالیت میکردم. چرا؟ چون ما تو یوتیوب طرف وقت میذاره تو رو کامل میبینه. 15 دقیقه میشینه تو رو نگاه میکنه، با اکتات آشنا میشه، میفهمه که آقا اگه یهو یک کلمه از زبونت در رفت منظور خاصی نداری. ولی حالا تو توی اینستاگرام مخصوصا اون موقع که خیلی تایم کوتاه بود، تو 15 ثانیه باید با یه چیزی شوخی میکرد. حالا این یا به یه نفر دیگه برمیخورد یا به فلانی برمیخورد، یه نفر بدش میومد. میدونید چی میگم؟ چون فرصت کافی برای شناختن تو رو نداره توی اینستاگرام. ولی تو یوتیوب چرا؟ اون طرفی که میشینه میبینه حوصله داره، وقت داره، باهات ارتباط برقرار میکنه. تو خودت وقت داری، منی که دارم اجرا میکنم وقت دارم با مخاطبم ارتباط بیشتری برقرار کنم. بعد دستتون در نکنه من نشکرم براتون. آره خلاصه توی اینستاگرام ولی این مدلی نیست. و من یادم اون تایمی که من یهو کارم گرفت با همون ویدیویی که بهتون گفتم،
اینجوری بود که یه شال سبزی داشتم از خواهرم کش رفته بودم و زدم هم سوزوندمش بعدن توی یکی از ویدیوها. اونو وصل می‌کردم به کمد دیواریمون. چرا؟ چون اتاق خوابمون 9 متر بود. 2 تا تخت توش بود و یه کمد دیواری انقدی. من جای سپایه هم نداشتم. گوشیو با چسب نواری میچسبوندم به آینه یا میچسبوندم به دیوار. هر چیزی که پیدا می‌کردم میچسبوندم به اون. و حتی یه سپایه نداشتم. و من اون تایم دیده شدم. و من اون تایم مردم خیلی دوستم داشتن. اصلا اون تایمی که اوجم بود عجیب غریب پیج من ترکید. عجیب غریب بود. مثلا الان ویوهای اینستاگرام این شکلی شده که 8 میلیون بار دیده شده. یعنی حتی اگه تکرارم ریپلی هم شده باشه حساب میشه. ولی قدیم اینستاگرام اینطوری نبود. و یهو من ویوم 10 میلیون بود، یعنی 10 میلیون نفر اون ویدیو رو دیده بودن. ریپلی ها حساب نمیشد اصلا. قدیم اینستاگرام. و خلاصه با همون امکانات ترکید. من احساس میکنم تو اینستاگرام ایده خیلی مهمتره. ایده اجرا خیلی مهمتره تا تجهیزات. تو 17 سالگی شروع کردی. یادت سرعت رشد به چه صورت بود؟ چند وقت بعد 100,000 تایی شدی؟ چند وقت بعد میلیونی شدی؟ 2 سال اول که فعالیت کردم 80 کا تونستم فالوور جذب کنم. بین خودمون بمونه 5 کای اولم من فیک زدم. فالوور فیک زده بودم که حداقل یکی اومد تو پیجم نگه این 600 نفر فالوور داره. بذار حداقل ببینم 5000 نفر دنبالش. بعد از اون با کادوی تولدی که بابام بهم داد 300,000 تومان. اونو رفتم پول تبلیغات دادم. بعد اون موقع خیلی تبلیغات عالی بود تو اینستاگرام. مثلا میترکم. یه تبلیغ دادم به یه واینر دختر و یهو من از اون 3K فالوور واقعی گرفتم. مثلا دیگه فالوورام نزدیک 10K شده بود. خیلی خوشحال بودم و اینا. یه سال بعدش تا 80K رسیدم. پیجم اکسپلور خیلی کم میرفت. ولی تونستم 80K جذب بگیرم. توی سال اگه اشتباه نکنم آخر سال دوم، یعنی 2 سال کلا طول کشید. با همون ویدیویی که مثلا تو بچگی چه کارایی می‌کردیم بی دلیل الکی و خیلی الکی خوش بودیم، اون یهویی 10 میلیون ویو گرفت. یهویی پیجم رفت اکسپلور، همه استوریم کردن گفتن اینو ببین اونو ببین. بعد من یه زرنگ بازی درآوردم، از فرصت سوء استفاده کردم. هر روز پست گذاشتم. هر روز نشستم ایده نشستم از هر چیزی که پندمی شده بود. کرونا بود، دوران کرونا بود. نه هنوز قبل کرونا. شروع کرونا تقریبا بود، ولی قبل تر از اون من دیده شد. و دیگه تو کرونا که ترکید، یعنی من 2 سال اول 80K فالوور داشتم. تو سال سوم، پایان سال سوم، من 3 میلیون رو رد کرده بودم. 3 میلیون فالوور، یعنی در عرض 1 سال. یهویی اینطوری میترکه. اصلا من احساس می‌کنم نه فقط اینستاگرام، تو هر کاری این شکلیه. تو حتی سینما تو کلی فیلم بساز، از نظر 90% فیلمسازا فیلم‌های اولیه‌شون که کسی ندیده فیلم‌های بهتریه، چون خیلی با عشق بیشتری ساختنش. و یهویی چند تا کار میسازن، یهویی یه دونش میگیره. شانسی. حتی ممکنه اونی هم باشه که خودت دوستش اصلا نداری. من اون ویدیو رو اصلا دوست نداشتم، به خدا. و آره یهویی یکی از کارات میگیره و بزرگ میشه، به اون چیزی که میخوای میرسی. یعنی انگار باید حتما اون هی شکست رو بخوری تا یهویی یه جا، نمیدونم شانسه، نمیدونم خواست خداه، استعداد طرفه، نمیدونم چی میشه. یه چیزایی میشه که میشه. میدونی چی میگم؟ صحبتت اشاره کردی که قید کنکور دادن هم حتی زدی، به خاطر اینکه انقدر اعتقاد داشتی به کاری که داری میکنی. کنکور هنر ولی رفتم دادم و خیلی بد بود، بس هم اینجا نمیگم. خانواده چه فشاری بهت میورد؟ قطعا فشار میورد دیگه. آره ببین خانواده ها میدونن به کی فشار بیارن. من بچه دوم خانواده بودم. فشارا رو به اولی آره نهایت 1-2 بار به من گفتن نکن، میدونی؟ بعدش دیدن که این کار خودشون میکنه. خب این بچه دوم بودن خیلی کمکم کرد. ولی بعد خواهرمو خیلی اذیت کردن. خواهرم بیچاره رفت نمیدونم 8 سال یه شهر دیگه رفت ساری درس خوند، دکتر میخواست بشه. اون بدبخت خیلی اذیت شد. ولی منو زیاد بهم فشار نیاوردن، حقیقتا صادقانه. بهم گیر دادن اولش. فشارشون کی برداشته شد؟ همون اولش دیگه مثلا 10 آخه تبلیغ گرفتن. خب هر چند کم
ولی حداقل ماهی 100,000 تومان داشتم در می آوردم. ببینید حتی تو همون تایم 80 کایم ماهی 100 تومن رو در می آوردم. یعنی خیلی سریع هم خودتو وصل کردی به درآمد. آره یه سال اول که نبود که من توی اصلا درس میخوندم، کاری بهم نداشتم. یه خاطره خیلی قشنگ یادم افتاد. یکی از کسایی که خیلی تاثیر داشت توی تصمیم گیری من، ما سال 12 مدرسه‌ای که بودیم استاد مردم داشتیم. معمولا دختر رو ندارم، ولی ما چون در حقیقت پیش دانشگاهی قبلی حساب میشد استاد مرد داشتیم. و ما یه استاد شیمی داشتیم، آقای میتونم اسمشو بگم، آقای نوذری بود، یادش بخیر. بعد همه بچه‌ها رو با القاب خاصی صدا میزد. به من میگفت کدی. آره میدونی مخفف چیه؟ کودک. من تو ذهنم مثلا جدول مندلیه بعد داشتم قشنگ تو ذهنم نه خیلی فوشای بدی میداد به خدا. اوکی قشنگ بعد تو ذهنم این مدل بودم کدوم عنصر مثلا سی و دی داشتش. قشنگ رفته اون فضا. آره اون منظورش کدم بود، ولی خب به شوخی میگفت. و من پیجمو زده بودم، داشتم همینجوری ویدیو میذاشتم. این شانسی پیج من دیده بود، نمیدونم یکی از دوستام اینا بهشون پیجشون نشون داده، پیج من نشون داده بود. و آقای نوذری دیگه منو سر کلاسش نپذیرفت. گفت تو حق نداری سر کلاس من باشی، یا باید بری ته کلاس بخوابی یا برو بیرون. درست. چون کنکوری وقتی درس میداد میگفت تو نباید کنکوری تجربه بدی، تو باید بری سمت همون چیزی که علاقه‌شو داری، سمت همون بازی و اکت. آره به من گفت سر کلاس من نیا دیگه، برو هر کاری دوست داری بکن. البته وقتایی که تست می‌خواستیم بزنیم برای کنکوری می‌خواست آموزش بده، کلا به من میگفت نباشم سر کلاس، مثلا یا برو بیرون بخواب یا برو آره. و این خب خیلی تشویقم کرد که دیگه من تو همون عید این تصمیم رو گرفتم که بابا ولش کن، چقدر دهن خودم رو سرویس کنم، تهش میخوام یه دکتری بشم که بعدش میخوام بلاگر شم دیگه. الان خیلی هستن پزشکن ولی اومدن به سمت بلاگری. مثلا یکیشون یه ویدیو از خودش گذاشته بود، دوستم هم هست اتفاقا، گفتن دوست داری دکتر باشی یا بلاگر؟ گفت دوست دارم پرستیژ دکتر رو داشته باشم با درآمد بلاگری رو داشته باشم. واسه همین احساس میکنم حتی اگه الان دکترم شده بودم باز برمیگشتم به سمت همین هنر و اینجور چیزا. و الان خوشحالم که میتونم تمام تایممو بذارم اونجوری. وگرنه اونجوری دکتری میشدم که دارم عمل میکنم ولی دارم فکر میکنم که مثلا ویدیوهای بعدیمو چجوری درست کنم، یهو میزدم قیچیمو مثلا جا میذاشتم تو بدن طرف فکر کن. اینجوری. اشاره کردی که تو 1 سال نزدیک 3 میلیون فالوور جذب کردی. چه تجربه‌ای بود؟ چه چیزایی احساس کردی؟ پیسای سال دوم با سال سوم چه فرقی کرد؟ اینجوری شد که من خیلی تلاش میکردم برای اینکه میگم همه دوستم داشته باشم و بیشتر دوست داشتم هی تو جمع باشم، هی تو این قضیه باشم. ولی انگار وقتی معروف میشی به یه دردی دچار میشی، بیشتر انگار دوست داری هی تنها باشی. انگار قبلش خیلی دوست داری بری ببینی وای بیرون چه خبره و اینا، ولی صادقانه بهتون بگم هیچ احساس خاصی نداره. شاید اولش یه ذره جذاب باشه به خاطر تازگیش، ولی نهایتاً 1 ماهه. ولی بعدش من دیگه احساس خاصی نداشتم. دوست داشتم مردم میان سمتم و اینا، هنوزم دستشون رو میبوسم، خیلی دوست دارم. ولی هیچ احساس عجیب غریبی واقعا نیست. صرفاً فقط دوست داری که هی بیشتر تنها باشی، بیشتر بتونی کار خودتو انجام بدی، چون دوست نداری هی همه نگات کنن. وقتی داری مثلا غذا میخوری تو رستوران همه دارن نگات میکنن، بعد بابا من عادت دارم چجوری با ادبیش چی میشه چلمنگی مثلا غذا بخورم، همیشه غذا میریزه رو لباسم و خیلی آدم خجالت میکشه که همش هی دارن نگاش میکنن، هی فرسو همه دارن نگات میکنن واسه همین انگار میری تو لاک خودت. ولی این دردی که میگم بهش درمون میشی فقط این نیست. دردش اینه که اگه تو بری یه جایی کسی بشناستت معذب میشی و اگه بری همونجا کسی نشناستت باز معذب میشی. یعنی تو اینجوری میشی که هم اگه بشناسنت میگی بابا منو شناختن نمیتونم راحت باشم، هم بری یه جای کسی نشناستت بگی چرا اینو منو نمیشناسن، چرا یعنی من دیگه معروف نیستم، یعنی من دارم افت میکنم. میدونی مخصوصا اینکه هنرم هیچ فرمولی مثل شیمی، فیزیک، ریاضی و اینا نداره که تو بتونی بسنجی که الان موفقی یا الان موفق نیستی. با میزان اینکه مردم چقدر به عشق میورزن میفهم چقدر موفق شدی. و وقتی یه جایی میری کسی نمیشناستت، سریع این حسه میاد که انگار شکست خوردی، انگار بدبخت شدی،
دیگه دوستت ندارن، تو کارت موفق نیستی، تو دیگه فیلمای خوبی نمیسازی و این خیلی سخته. ولی خب میگم یه دردیه که هر کسی میگه که کاش معروف نبودم داره دروغ میگه. همه دوست دارن معروف باشن، بمونن، ولی در عین حال ازش رنج ببرن. یه همچین قضیه‌ای. توجهی که داری میگی که وقتی توی فضای عمومی میاد سمتت دقیقا باعث چی میشه؟ چون احساس میکنی پرایوسیت زیر سوال داره میره، مرکز توجهی آزاردهنده است، یا رفتار خود مخاطبا و علاقمندا و نه، دوستدارات؟ رفتارشون که خیلی خوبه، خدا رو شکر رفتارشون خیلی خوبه. خیلی کم پیش اومده که مثلا یه پسر دست منو یا تو خیابون گرفته بیا بریم خونمون. پسر کوچولو. آره بچه. یه آره نه چون مثلا آخه یه چیز جالب بعد تعریف کنم. یکی از مهمونامون داشت تعریف میکرد، بعد اینا از این بندگان خدا یوتیوبرایی هستن که اکیپی کار میکنن، بعد ویدیوهای سرگرمی و فان خب درست میکنن. آها خب میگفت مثلا طرفدارا و مخاطبا میان بعد شروع میکنن منو بازجویی کردن. بگو ببینم کجا بودی قبل اینکه بیای اینجا؟ با کیا بودی؟ چیکار میکردی؟ ویدیو گرفتی؟ ویدیو کی اونا هم میاد؟ تنز بودن چون معمولا شب با لایف استایل این مدلی نه باشن. چالشای فان یوتیوبی هن. فکر کنم میدونم کیو میگید. خب بعد مثلا میگفتش بعد از اون خب دوباره ادامه میدی الان کجا میخوای بری؟ ما هم بیای. بعد میگه مثلا وای میستن، تو کجا میری؟ دنبالت را میفتن میان. یعنی یه فضای واقعا آزاردهنده رو داره تجربه میکنه. میگم شهرت آزاردهنده است ولی هیچ اخرش نمیگذره. اینو صادقانه بگم هیچ اخر همین این موضوع این که چند نفر به نگاه میکننم یه جورایی این حسه رو بهت میگه که خب من مثلا تو این کار موفقم انگاری. آره چون داشتی میگفتی که وقتی به توجه میشه یه ذره برای شما هم اذیت بذارم. میشی، وقتی که توجه مرسی عزیزم. وقتی توجه نمیشم باز دوباره داری اذیت میشی. آره اعتیاد هم میشه. حد وسطش کجاست؟ حد وسطی نداره به خدا. کلا یا بالایی یا پایینی. حتی وقتی حد وسطی احساس میکنی پایینی. میدونی چی میگم؟ مثلا یه جا میری به جای 10 نفر 5 نفر میشناسنت متوسط دیگه، ولی تو احساس میکنی وای افت کردم، خیلی افت کردم. و شهرت این مدلیه که خب تا ابد قله موندن خیلی سخته. میدونی چی میگم؟ اینجوریه دیگه دقیقاً. خب تو یه کار میدی یهو ترند میشی دوباره باید بیا. اینی که بپذیری که اون تایم پایینی خیلی سخته. من خیلی درگیر این موضوع بودم. میگم من اون شهرتی که مثلا تو دوران کرونا تجربه کردم خیلی برای خودم برگریزون بود. همه جا میرفتم میشناختنم و اینا خیلی باحال بود واقعا. چند سالت بود اون موقع؟ 19 دیگه. آره. ولی الان مثلا فالوورم اون موقع بیشتره. ویوام بد نیست، ویوامو دوست دارم، خوبه. بازم میرم یه جایی احساس میکنم مثلا 2-3 نفر کمتر از حد معمول شناختنم ناراحتم. الان با اون موقع چه تفاوتی کرده؟ تجربه رو میگم ها. مثل همون تایم اوجم نیست قطعا. اون تایم خب خیلی بیشتر بود. ولی خب کلا نه تو بازخورده ها اینا نمیگم باشه. ها. احساساتی که داری تجربه میکنی هنوزم دوست داری تنها باشی؟ دوست داری از اون موقع تنها تر باشی یا نه فضا متفاوت شده؟ الان اتفاقا این حسه که میگم بیشتره. دوست دارم برم جایی هم نشناسنم هم بشناسنم. نمیدونم چجوری اینو بگم. جفتش آزاردهنده است. بشناسنت ولی به پرایوسیت هم احترام بذارن، مزاحمت نشه. مثلا رفتی شام بخوری وسط شام نیام میگن آخه عکس تو هیچ بگیریم وقت عکس بگیریم. نمیتونی اگه یه ذره هم معروف باشی لعنتی نمیتونی پشت میکروفون اعتراض کنی بگی چرا وقتی دارم شام میخورم یه نفر میاد، چون باز میان بهت میگن که حالا یه ذره معروف شدی فاز برداشتی فکر کردی مثلا میلی مونروی فکر کردی هیتا میان سمتت. میدونی چی میگم؟ واسه همین من هیچ وقت نمیگم که بابا خیلی اذیتم میکنن خیلی قطعا اذیت شدم ولی هیچ وقت اینو پشت میکروفون نمیگم. میگم که باز میگم دمتون گرم، مرسی منو دوست دارید و اینا. این یه چیزیه که همه آدمای معروف قطعا اذیت میشن
ولی هیچ کس نمیاد ابراز کنه بگه که آقا من اذیت میشم، کسی میاد مثلا پرایوسیمو ازم میگیره، دخالت میکنه و فلان اینا، چون هیتا بهشون حمله میشه. خب بدی دقیقا همین خواستم بگم. بدی اینستاگرام اینه که تو همش باید حواست باشه هیت نخوری. همش حواست باید باشه که آقا اینا اینجوری برداشتی، یه وقت به چپ دستا توهین نکنی که چرا اینا با این دستشون برن. همین شکلیه. چون تایم کوتاهی و اینا و من خیلی تو این قضیه این بیشتر داره اذیتم میکنه تا قضیه این که تو خیابون مثلا بهم هجوم بیارن اینا. اوکی ام که راهیه که خودم، کاریه که خودم خواستم، همین الان میتونم پیجمو ببندم. خب اگه اینقدر داره اذیتم میکنه. ولی اینه که توی اینستاگرام باید همش حواست باشی، مخصوصا بعد از 1-2 سال پیش اتفاقاتی که افتاد بعد از فیلتر شدن اینستاگرام. اصلا انگار هیترها دارن تو اینستاگرام زندگی میکنن. انگاری یه سری آدم دارن از یه جای پول میگیرن که اوکی خب ببینیم امروز دهن کیو سرویس کنیم تو کامنت ها، به کی فوش بدیم، کیو دلشو بشکنیم فلان و اینا. و این خیلی بده. چرا؟ از این بدتر این که دل طرف میشکنه، داغون میشه. بدتر از اون اینه که اون آدم اگه واقعاً بی استعداد باشه میاد بالا، چون مردم دارن براش کامنت میذارن، چون مردم دارن ویدیوشو میبینن برای اینکه هیت بهش بدن و روز به روز ویوش میاد بالاتر و از نظر الگوریتم اینستاگرام این آدم با استعداد و باعث میشه بیاد بالا، چون داره بالاخره یه واکنش داره واکنش میگیره کلی، چقدر کامنت، چقدر لایک، چقدر ویو، ببریمش بالا. و این شکلی همون هیتای خود مردم که میگن بابا بی استعداد به فلانی، داره بی استعداد میسازه تو اینستاگرام. بدی اینستاگرام اینه. متاسفم. یعنی تو فکر می‌کنی حتی ممکنه یه سری آدما رو عمدن ببره سمت تولید محتوایی که هیت بگیره به خاطر اینکه یکی از راههای دیده شدنه؟ شما تاپ ویوهای ایران رو بشین نگاه کنین میبینید که یکیه که از عمد داره خودشو مسخره میکنه برای اینکه ویو بگیره. خیلی زیاد هستن. همه اینطوری نیستن هم اصلا من اینو هیچ وقت جسارت نمیکنم بگم، ولی خیلی هستن که از این راه این که هیت بگیریم دارن میرن بالا. من مثلا از یکی از گفتگوهامون با یکی از مهمون‌ها این موضوع رو یاد گرفتم که خود کامنت‌های هیتی که آدمون دارن میدن، خود کامنت گذاشتن یه روش تولید محتوا برای دیده شدن. علت این که یه نفر میاد یه کامنت هیتفول میده بعد شروع میشه یهویی انگار قفلش شکسته میشه، قفلش باز میشه و پشت هم آدم ها شروع میکنن، اونا میخوان یه چیز ناراحت کننده تر یا یه مورد مسخره کردن خلاقانه تری بدن بگن که تاپ کامنت بشن. خب این قضیه میدونه قضیه چیه؟ قضیه بولی بهش میگن. آفرین. تو مدرسه ها یادتونه؟ آره قلدرای مدرسه. دقیقاً. من اینو مسخره میکنم چون بچه میگن وای این اون بچه باحال است. دقیقاً همونه میان هی هر کی کامنت خلاقانه تری گذاشت تو مسخره کردن و توهینا. خب خیلی بده. بعد مثلا خیلیا میگن داره تو فضای مجازی فعالیت میکنه پس ما حق داریم براش نظرمون رو begیم. در صورتی که اینستاگرام و خیلی دیگه از پلتفرما این شکلیه که فقط لایک داره، دیسلایک نداره. دیسلایک یعنی چی؟ یعنی تو رد شو برو. یعنی واکنش نشون ندادن تو اینستاگرام یعنی دیسلایک. اوکی؟ چون ما دیسلایک نداریم. کامنت گذاشتنت، چند بار ویدیو رو دیدن، همه اینا باعث میشه که اون آدم هی بیشتر رشد کنه. یه گزینه دیگه هم داره واسه حرفه‌ای یا not interesting رو میزنی. علاقه ندارم به این سبک ویدیو. از اون طرف دیگه اصلا بهت ویدیو نشون نمیده تو اکسپلورت. و این باعث میشه که طرفی که احساس میکنی بی استعداده دیده نشه. این یک. دوم میگن که چرا پس اومده تو فضای مجازی داره فعالیت میکنه پس ما حق داریم هر چیزی بهش بگیم. این طرف اومده رابطه‌شو علنی کرده پس ما اجازه داریم هر چیزی راجع به رابطه‌اش بهش بگیم. ببخشید ما داریم میگیم دنیای مجازی. زیاد فرقی با دنیای عادیمون نداره. اگه اینطوره که یه آدم هیچ وقت نره بیرون از خونه. همش صورتشو بپوشونه چون کلی آدم، مگه فضای پابلیک بیرون نیست؟ بله. خب دنیای مجازی هم پابلیکه. پس با هم فرقی ندارن. اگه اینطوریه که من بیرون از خونه هم نرم چون 2 نفر بگن نگاه کن ما بتونیم راجع به رابطش نظر بدیم چون مثلا با پارتنرش اومده بیرون. راجع به صورتش نظر بدیم چون با پارتنرش اومده بیرون. حالا اون طرف هم دوست داره صفحه خودش یه داب اسمش بگیره. اوکی قیافش از نظر تو قشنگ نیست.
ولی این داره تو همون پابلیک خودش فعالیت میکنه، نه اینقدر اینجوری یقتو بگیره ویدیوی منو لایک کن، ویدیوی منو لایک کن، به من بگو چقدر خوشگلم. نه، داره تو حال خودش، تو دنیای خودش فعالیتشو میکنه. مثل اینه که از خونه اومده بیرون یه ذره آرایش کرده. کسی که آرایش میکنه که نمیگه به من نگاه کن، به من نگاه کن، من خیلی خوشگلم. نه، اونم واسه خودش داره تو فضای پابلیکش قدم میزنه که همین میشه فضای اینستاگرام و دنیای مجازی. بازم ما حق نداریم دل کسی رو بشکنیم. توی کره میدونستید این کار جرمه؟ توی کره کامنت هیت گذاشتن جرمه. چرا؟ چون 2-3 تا آیدلشون خودکشی کردن سر چند تا کامنت مسخره و الان دیگه جرم حساب میشه توی کره. یه نفر مثلا برای یه آیدل، یه سلبریتی یه حرف بدی بزنه که دلشو بشکونه و اینا، میتونه اونو ببره شکایت کنه از طرف، کلی دیه بگیره، کلی پول بگیره. و به نظر من درستش هم همینه. اصلا کامنت منفی برای چی؟ مگه من اومدم بهت میگم که حتما منو دوست داشته باش؟ بابا بزن بره. بعد خود اون طرفی که میاد هیت میذاره، من همیشه میرم میبینم خودشون هم پیج دارن، خودشون هم دارن فعالیت میکنن. خب یکی همین کامنت ها رو بیاد برات بذاره، دوست داری؟ من که احساسم این توجه طلبیه. قطعاً بیشتر از همه الان مد شده که ببینیم کامنت کی بیشتر لایک میگیره. بعد خیلی عجیبه ها، یعنی اصلا نمیدونم واقعا برخورد باید چجوری کرد. یه کامنت منفی مساویه با 180 تا کامنت مثبت. تاثیرگذاریشو میگم. یعنی 180 نفر برات کامنت گذاشتن تو فوق‌العاده‌ای و یه نفر کامنت گذاشته که چقدر بی‌معنی و مسخره. به فکر فرو میبرتت، اذیتت میکنه. من که سر شدم دیگه تو این قضیه بعد 6 سال. سر نمیشی؟ واقعا سر میشی؟ اینجوری بهتون بگم مدلش عوض میشه. این شکلی میشه که میپذیری که اون موقع رو نداره. برا خودت ناراحت نمیشی بعد 6 سال، برا طرف ناراحت میشی. اومده کلی هر چی دهنش در اومده گفته آره شما فلان فلان، یهو دلت براش میسوزه. میگه که این آدم چقدر بیچاره است. نه بیچاره یعنی بدبخته، نه بیچاره است، واقعا درد مشخص زیاد کشیده که میاد اینجوری انقدر پر از نفرته که دوست داره خالیش کنه و خیلی گناه داره. اوایل ناراحت میشی برای خودت که بابا من نکنه من یه چیزیم کمه که این داره به من اینجوری میگه، نکنه من یه کم بودی دارم. ولی بعد از چند سال اینجوری میشه که ناراحت برای اون کامنت منفی کسی که گذاشته میشه. یعنی در هر صورت تو رو ناراحت میکنه اون کسی که داره تولید محتوا. البته یه سری هم که گفتم دارن از این کامنت هیتا ویو میگیرن و اینا، اونا هم براشون مهم نیست که محبوب باشن. خیلی تو اینستاگرام براشون مهم نیست محبوب باشن، براشون مهمه که معروف باشن تا بتونن از تبلیغات استوریش پول در بیارن. چقدر مگه در میاد؟ کی طرف حاضر مثلا خودشو چه میدونم فوش بشنوه، ناراحتی بگیره از سمت آدما، یا چه میدونم با محتوای اینکه توی بشکه آب بره فلان کنه بیسار کنه مخاطب بگیره. تو این وضعیت مالی مملکت یکی که هیچ استعدادی نداره، هیچ هنری نداره، نمیتونه از کار دیگه پول در بیاره، با مسخره کردن خودش نمیتونن پول در بیارن. نه میگم فرض کن اون یه نفری که کلا حتی تنبله، با مسخره کردن خودش حداقل میتونه مایی 40-50 میلیون در بیاره دیگه. تو این وضعیت 40-50 میلیون که برای 1-2 روز درآمد کسایی، حالا اونایی که پیجاشون خیلی بال. ولی خواستم بگم که کلا تو همه جای دنیا صنعت تبلیغات گرونترین صنعته، کلا تو همه جای دنیا. یعنی آخه تأثیر نداره. الان من مثلا میرم تو بشکه آب وسط خیابون وای میستم، کلمو میکنم زیر آب، ویدیو میگیرم، بعد خودمو با بشکه میندازم زمین، میام تبلیغم بکنم، آیا بر برنده تأثیری داره؟ این مشکل برند است که میام به این آدما این شکلی تبلیغ میدن. به اون ربطی نداره. تو تبلیغات هیچ وقت هیچیو تضمین نمیدن. نه تبلیغات تلویزیون، نه تبلیغات نمیدونم بیلبورد شهری. مثلا میان میگن که دقیقاً مثلا 8000 تا ماشین میان بهت SMS میدن. نه، هیچ جای دنیا تضمینی نداره. مشکل اون برند است. اتفاقا خیلی از برنده با تبلیغ دادن به بلاگرایی که واقعا اینجوری دارن معروف میشن دارن خراب میکنن خودشون. ولی میدن، چون گاهی اوقات براشون مهم نیستش که اون طرف چیه، مهم اینه که حاجی 100,000 نفر الکی دارن استوری طرفو میبینن. خب چرا؟ واقعا خب آدم، حتی منم باشم به خودش تبلیغ بدم دیگه، 100,000 نفر دارن الکی استوری طرفو میبینن. بعد مثلا جریان مالی است دیگه. 1 تومن
جریان مالی است دیگه. آره دیده شدن دیده شدن به واسطه کمترین هزینه آورده داره برای برنده دیگه. برندهای کوچیک معمولا آره، ولی برندایی که یه ذره پرستیژ آره اونایی که براشون اهمیت داره هویت دقیقاً. غیر از این که باعث شد تنها تر باشی، یک حالت اعتیادگونه‌ای رو تجربه کنی، دیگه چه دستاوردهایی، چه چیزهایی، چه آورده‌هایی برات داشتش این دیده شدن در این حجم زیاد؟ الان فکر کنم نزدیک 6 میلیون در مجموع پلتفرم‌های مختلفت به 8 میلیون 10 میلیون میرسی. چقدر میشه؟ نه مثلا تو یوتیوب خودت میدونی چقدر سخته. نه میدونم مجموعه اینا. من یوتیوب چون خیلی اینستاگرام هم 3-4 تا اکانت داری. آها با اونا آره نه من هم پیج اینستام میگم، چون معمولا طرفدارای خودمن که دارن سابسکرایب میکنن تو یوتیوب اون آنچنان که من اکسپلور نمیرم، زیاد ویدیو نمیذارم. هر کی هست طرفدار خودمه. در مجموع مثلا بگیم 6 میلیون نفرم خیلی خوبه. باز خوبه چون خیلی هاشون اکانتاشون مثلا مال قبلیه، دوباره اکانت جدید زدم دوباره فالوم کردن. یعنی میگم آره بگیم 6 میلیون اوکی فعلا. 6 میلیون این تجربه چه چیزایی برام داره؟ غیر از این چیزایی که بهش اشاره داشتی، زندگیمو عوض کرد دیگه. زندگیمو اینجوری عوض کرد که علاوه مالی اول خیلی خیلی مهمه. خیلی هم میگم مهم نیست ولی چرا خیلی مهم. از نظر مالی بی‌نیازم کرد. از نظر مالی باعث شد به خیلی از آرزوام برسم. و اینو میگم همیشه، میگم مدیون کسایی هم که واقعا همیشه میدیدن منو دوست داشتن، به هم لطف داشتن، به هم انگیزه دادن که ادامه بدم و علاوه مالی که خیلی خوب بودن. علاوه این که هم کسی منو دوست داشته باشه، اون قضیه هم توم ارضا شد کامل. اینجوری هم که احساس میکنم دوستم دارن. حالا گاهی اوقات آدم میشینه گریه میکنه بخاطر یه کامنت بد که نه کسی دوستم نداره یا جایی نشم، ولی در کل برام این دستاوردو داشت که البته نه نمیدونم نه این هیچ وقت از بین نمیره. این قضیه این که هی تلاش کنی دوستت داشته باشن. میدونی من مثلا خودت مقایسه میکنی مثلا با بقیه؟ خیلی با بقیه همکارات؟ با همه. اصلا تو بگو با سلبریتی های هالیوودی خودتون میشین مقایسه میکنی. میدونی مثل قضیه پول داشتن. ببین مثل قضیه پول داشتن، همیشه یه نفر هست از تو پولدارتر باشه هر چقدر پول داشی. اینم این شکلیه. تو ایران هر چقدر گندشی یه نفر دیگه از تو گنده تر، از تو ویو بیشتری داره، از تو فلان داره. و این سم برای هنرمند شاید برای بیزنسمن خوب باشه این قضیه، ولی برای یه هنرمند این سمه. چرا سمه؟ چون این 1 سال اخیر الان من دوباره اوکی شدم، ولی این 1 سال اخیر من داشتم ویدیوهایی رو میساختم که ویو بگیرن. داشتم ویدیوهایی رو میساختم که خب چیکار کنم مردم دوستم داشته باشن. خیلی ترسناکه ها. میدونی تو بعد از این که مثلا یه تایمی توجه زیادی رو گرفتی، یهو توجه میره که طبیعیه. تو شهرت طبیعیه، در صورتی که خب ما هیچ کدوم آموزش ندیدیم و نمیدونیم اینا طبیعیه. دیوونت میکنه. هی اینجوری میگه من چیکار کنم که دوستم داشته باشن، چیکار کنم دوستم داشته باشن. حتی همین جمله ببین چقدر آسیب زن، چقدر سمیه. چیکار کنم بقیه دوستم داشته باشن. حالا تو میخوای 1 میلیون نفر دیگر راضی کنی دوباره دوست داشته باشن. ببین چه 6 میلیون ما میخوایم یه مامانمون رو راضی کنیم دهنمون سرویس میشه. من میشه. دقیقاً داشتم من فکر می‌کردم یه نفر رو بخوای خودت راضی نگه داری پوستت کنده. و میری سراغ ساختن ویدیوهایی که مردم دوست داشته باشن، ویدیوهایی که ویو بخوره و اونجاست که یه هنرمند به نظر من میمیره. چرا؟ چون من قبلا ویدیوهایی میساختم که خودم دوست داشتم، ویدیوها رو دوست داشتم، اصلا نمیگفتم ویو بخوره نخوره فلان، میذاشتمش طرفدارای خودم پیدا میکردم. ولی اونجایی که این کمبود توجه رو احساس میکنی انگاری حاضری هر کاری بکنی، حاضری کارهایی بکنی که بهشون باور نداری، قبول نداری اصلا اون موضوعی که داری میسازی، اتفاقا خودت ضد اون قضیه، ولی میسازی میگی ویو میگیره و این خراب میکنه دیگه. میدونی انگاری چجوری از این فضا خارج کردی؟ یکم استراحت کردم. همه این افکاری که بهت میگن که خودتو مقایسه کنی، این که باید تو از همه همیشه ویوت بالاتر باشه و اینا، جایی که شل کنی اونجاست که تو میتونی هم خیلی موفق شی هم ویدیوهای فوق‌العاده‌ای بسازی. خودت این کار انجام دادی یا کمک گرفتی از متخصص؟ با کمک از همه چی کمک گرفتم. من هیپنوتیزم درمانی هم امتحان کردم، از همه چی. خیلی عجیبه، انگار اون لحظه‌ای که بگی بابا ولش کن، نمیخوام بهترین باشم، تو میری تو مسیر بهترین شدن. خیلی عجیبه.
برمیگردی به نرمال و دیفالت خودت. آره برمیگردی به اونجایی که خودت بابا باشی. به درک بابا گور باباش هر جمله‌ای که میتونه آرومت کنه. خب من گور باباش خیلی آرومم میکنه. مثلا ویدیو میسازی همه زحمت میکشی ویو نمیگیره. خب خیلی ناراحت میشدم. ولی الان اینجوری هم که گور باباش یکی دیگه میسازم. اصلا مهم نیست. برای ویو اگه پست بسازی به چخ رفتی. هم هنر به چخ رفته، هم خودت به چخ رفتی، هم آیندت و موفقیت. اون لحظه ای که فقط برای خودت عشق خودت تولید محتوا کنی، حتی تو موسیقی، حتی تو سینما، همه اینا همین شکلیه. تو اگه هی دنبال جلب توجه مردم باشی کارهای گیشه‌ای میسازی، حتی گیشه‌ایای بی ارزش، چون ما گیشه‌ای خوبم داریم، ولی شروع میکنی به کارهای بی ارزش ساختن، کارهایی که خیلی روئه، اصلا عمقی نداره. چرا؟ چون هی میخوای بگی بچا ببینید مثلا این لیوانه الان خیلی معروفه، هی اینو بیاری تو ویدیو استفاده کنی. میدونی انگار داری زور میزنی که بگی ببین بچه‌ها منم این لیوان معروفه رو دوست دارم، مثلا یه همچین داستانی. یا یه سلبریتی سری معروف میشه بری باهاش ویدیو بگیری، بری مثلا تو تیم اون با اون همکاری کنی ویدیو بگیری. همه اینا نشون دهنده اینه که داری تلاش میکنی که زور میزنی ویو بگیری، و وقتی زور بزنی ویو بگیری، زور بزنی مردم دوستت داشته باشن، دیگه هنرمند نیستی به نظر من. باید هر چیزی که اون احساس خودته، اون چیزی که خودت دوست داری و باید میدونی تحویل بدی به مردم. به درک که خوششون میاد، به درک که خوششون نیاد، ببخشید برعکس گفتم. به درک نه که جفتش به درک. خوششون اومد خیلی احساس خوبیه خوششون بیاد، ولی اینا هم همش تو حرفه دیگه، داغونت میکنه. فیلم ساز باشی، موزیسین باشی، وقتی احساس کنی اون کاری که ساختی کسی دوستش نداره، خیلی ضربه میزنه بهت. واسه همین بهتون میگم شهرت کلا رنج دوست داشتنیه، رنج اعتیاد آوریه بیشتر. میدونی بدون اون نمیتونی زندگی کنی، ولی با اونم خیلی زندگی سخته و این مدلیه. اگه بخوای بگی یک سری چیزها رو ازت گرفت، چه چیزایی ازت گرفت؟ یه چیز دیگه هم بهم داد که میتونه تو همین چیز گرفته باشه ازم، افسردگی بهم داد که یعنی بعد از اون دورانی بودش که احساس اینو می‌داشتی دیگه دوست داشتنی نیستی؟ آره تو همون تایما بود، یه ذره افت کرده بودم، پیجم شادو بن شده بود، یه سری از این مشکلات هم داره اینستاگرام. بابا تو میای از ظرف گردوت میذاری، یهو میگه اینا استخونن. هوش مصنوعی احمق اینستاگرام تشخیص میده. حالا تو یه صد مکاتبه میکنی بابا این گردوه، میگه نه اگه یه بار دیگه اعتراض کنی پیجتو میبندم. این شکلی. بعد یه 6 ماهی منو انداخت از اکسپلور بیرون، یعنی هیچ کس ویدیو میذاشتم کسی نمیدید، فقط مخاطبای خودم میدیدن و این خیلی اذیت کننده. مثلا ویوم اومده بود پایین، اینجوری شده بود، خیلی فشار داشت بهم وارد میشد. بعد من تبلیغاتمو داشتم خب یعنی درآمدمو داشتم، ویو استوریم اوکی، ولی باز داشتم دیوونه میشدم. این که انگار دیگه مثل قبل ندارم. ببین دارم بهت میگم تو شهرت توجه بیش از حد نگیری یعنی شکست خوردی. این طرز فکر اشتباهمونه. همه کسایی که معروفن این طرز فکر رو دارن و این اشتباهه، ولی داریم. دنبال توجه بیشتری به خاطر اینکه بتونی درآمدتو بیشتر کنی. خب دیگه نه دیگه من که اینطوری نیستم. خب همین دیگه منم نکتم همینه، وقتی درآمد رو داری. خب من درآمده برام مهم نبود. من برای درآمد این شغل رو انتخاب نکردم. من این شغل رو برای همون محبتی که بخوام مردم بگیرم انتخاب کردم. شهرت و محبوبیت فقط اعتماد به نفستو میاره بالا. یعنی چی؟ یعنی میری جلو آینه، الان میگم، یعنی میری جلو آینه میگی خب این فیسه چیزی داشته که تونسته 6 میلیون آدم جذب کنه. میدونی چی میگم؟ تو دلت اینجوری با خودت. ولی عزت نفس نه لزومن. چرا؟ چون عزت نفس یعنی که تو به آینه نگاه کنی تو هیچی نباشی و خودتو دوست داشته باشی. ولی من مثلا خودم به شخصه به آینه نگاه میکنم پریسا پوربلک رو دوست دارم، فیسم رو دوست دارم، میگم این فیس طرفدار جمع کرده، تونسته موفق شه، تونسته آدم ها رو بخندونه. ولی عزت نفس یعنی تو هیچ کدوم اینا رو نداشته باشی، بی پول باشی، معروف نباشی، هیچی نداشته باشی، ولی تو آینه نگاه میکنی لذت ببری از خودت. البته این برداشت منه، شاید خیلی اشتباه باشه. آره و من مشکل عزت نفس دارم، چون تو آینه نگاه میکنم پریسا پوربلک رو دوست دارم. اگه پریسا تو هیچ کدوم این کار موفق نمیشد و استعداد نداشت، شاید دوستش نداشتم. شاید
خوشم نمیومد حتی از فیسش. اون وقت میرفتم دستکاری میکردم خودم و نمیدونم. افسردگی که من گرفتم در حقیقت افسردگی نبود. یه جورایی حمله های افسردگی بود، حمله های دپرشن بود. اینطوری نبود که من مدام افسرده باشم. پنیک یا پنیکای شدید و کلن منتالی درگیرش بودم. من رفتم نقشه مغزی دادم، گفت هیچ مشکل نورو نداره. فیدبک رفتی؟ نمیدونم اسمش چیه ولی نقشه مغزی کامل با امواج گاما و اینا گرفتم. آره. الکترود. گفتن نه افسردگی داری، نه فلانی، نه پنیک میکنی. و این منو بیشتر ترسوند. دقیقاً تو تایمی از زندگی من بود که من هیچ مشکلی تو زندگیم نداشتم. هیچ مشکلی. و موفق بودم. درآمدمو داشتم. ویوام خوب بود. سوئیس بودم جایی که آرزوم بود باشم. همیشه از بچگی من بک‌گراند نمیدونم کامپیوترم گوشیم همه سوئیس بود. انقدر دوست داشتم. و اونجا آره من افسردگی گرفتم. پارتنر خوب داشتم، همه چی رابطم عالی، همه چیم عالی و پرفکت بود، ولی این قضیه هیو شروع شد. هر چقدر ما درگیرتر باشیم تو زندگیمون و مشکلاتی برای حل کردن داشته باشیم، این خودش یه نعمته. نمیدونم چرا، خیلی به نظرم این بهتره. حتی الان که یه ذره مثلا استرس میگیرم، یه جایی میرم کسی منو نشناسه و فلان، باز خوبه. من دارم میگم هر چی تو این دنیا، هر مشکلی که هست خوبه، چون باعث میشه توجهمون رو جلب کنه، حواسمون رو پرت کنه. اگه همه چی بی‌نقص باشه یه چیزای وحشتناک اتفاق میفته که پشماتون میریزه. من 3 بار میخواد چاقو برداشته بودم گردنمو بزنم، نه اینکه مثلا رگ بزنم بمونه، نه مغزم سنگین بود و از بس مسئله ای نداشتم بهش بشینم فکر کنم، مشکلی که بشینم حل کنم، به این افکار اومد. چون سطح انرژیم بالاه، مخصوصا کسایی که سطح انرژیشون بالاه و خب باید تخلیه شه، باید مسئله حل کنن، باید نمیدونم بازیای فکری کنن، ورزش، اینا خیلی کمک میکنه. ولی وقتی تو هیچ مشکلی هم برای حل کردن نداشته باشی، گیر میدی به خودت، به همه جات 1000 تا اختلال میگیری و وحشتناکه. واقعا موضوعات منتالی وحشتناکه. دارم میگم هیچ دردی تو رو این کار نمیکنه که چاقو برداری گردن تو بزنی فقط تموم شه این فشاری که روته. هیچ دردی نمیتونه این کارو کنه. هیچ شکست عشقی نمیتونه، هیچ شکست مالی، هیچ کس این کارو نمیکنه، ولی منتالت میتونه کاری با تو بکنه که این کارو کنه. واسه همینه من از همون تایمی که این مدلی بودم واسه خودم شروع کردم به داستان ساختن، مشکل درآوردن. میدونی چی میگم؟ هی کارهای گنده‌ای برداشتم که پسشون برنیام. هی خودمو اذیت کردم. خودمو کارهای چه چیزایی بودش که دیگه مثلا چالش آمیز بود برات، چالش‌زا بود مثلا که آرومت کنه؟ مثلا شاپم خیلی اذیتم کرد. شاپی که زدم نمیدونم این تو که تایم افسردگی استارتش رو زدی یعنی؟ نه اون مال قبلش بود. ولی خب دوباره باز مثلا اون آنلاینش هنوز کار میکرد دیگه. خودمو درگیر اون کردم که اتفاقا شکستم بود، اصلا دوستش نداشتم، هیچ علاقه‌ای نداشتم بهش. نمیدونم خودمو درگیر، یعنی حتی کمک نمی‌کرد حالت بهتر بشه؟ نه اون چالش‌های جدید؟ نه اون قبلی رو دارم میگم. یعنی قبل از این که بخوام تو این تایمه بزنم، تو این تایمه میگم اذیت کننده بود ولی خوب بود. خود اون چیز شکست بود. میدونی چی میگم؟ خود کل پروژه رو آره. ولی خب میگم کمک کرد به این که حالم خوب شه. چرا؟ چون ذهنمو درگیر کرد. نمیدونم فیلمی که با مهران ساختیم ذهنمو خیلی درگیر کرد. نمیدونم کارهای دیگه، کارهای این که وظیفه‌امو بردم بالا، این که یه سگ دیگه گرفتم، وظیفه خودمو نسبت به اون زیاد کردم که باید حتما هر روز دو تاشونو میبردیم بیرون، هر روز فلان. چند تا کلاس ثبت نام کردم، مثلا کلاس پیانو و اینجور چیزا که دوست دارم و خودم موظف کردم. اون تایم روزا تکراری شده بود برات؟ چون الان از این جنس تغییرات رو من دارم میبینم که میگی تو سوئیس تکراری شه. پس چرا من تو سوئیس حالم بد بود؟ رفتم یه کشور جدید، رفتم توی دنیای دیگه، چرا اونجا حالم بد بود؟ اونجا که تکراری نبود. اونجا تکراری هیچی نبود ولی من حالم بد. ولی تکراری شدن چرا خیلی میتونه حالتو بد کنه. من مدام در حال سفر بودم، هر 1 ماه یه بار 2 ماه یه بار میرفتم یه کشور دیگه، ولی باز همه این اتفاقای بد اینجوری برام میافتاد. حتی اون تغییر فضا و موقعیت جغرافیایی هم آرومت نمیکرد؟ میترسوندم، بیشتر میترسوندم. انگار دلم میخواست اتفاقا بدونم که قراره چه اتفاقایی بیفته.
به عقب فکر می‌کنم خیلی تایم دارکی بود که گذروندم و دقیقاً تایمی بود که هیچ مشکلی تو زندگیم برای حل کردن نداشتم. ولی الان هی واسه خودم داستان درست کردم و اینا، ذهنمو درگیر کردم، سطح انرژی مغزمو دارم خالی می‌کنم. انگار این شکلی. وگرنه تو شب بخوای بخوابی مشکلی نداشته باشی بهش فکر کنی، یا انرژی برای تخیل و رویا سازی و اینا نداشته باشی چون به همش رسیدی، به چی میشینی فکر می‌کنی؟ چرا اینجام داره میزنه؟ چرا چشمم یه ذره میلرزه؟ نکنه دارم کچل میشم؟ فریک، عین خارش دست دیده مثلا یهو فریک میزنی، الان یه نفر جلو دستشو بخارونه یا تو هم شروع میکنی، میدونی چی میگم؟ بعد یهو فریک میزنی، نکنه الان همه جام شروع کنه بخارش. همین الان این فریکه اومد تو ذهنم، میدونی؟ فکر کن مخاطبت برای چی دنبالت میکرده و میکنه؟ اینو اونا باید جواب بدن، نمیدونم. بالاخره یه سنسی مثلا داری، یه ایده‌ای تو سرت هست دیگه. بیشترین چیزی که بهم میگن، اول از همه قبل اینکه بخوای اینو جواب بدی به من بگو که نسبت‌ها چجوریه. الان بیشترین دسته مخاطب تو کدوم بازه سنی هست؟ 13 تا 18، 18 تا 24. الان بیشترین 18 تا 24 ساله، بعدش 13 تا 18 ساله، بعدش 24 به بالا، طبق آمار پیجم. بله. ولی خب بچه‌ها خیلی فن بیشتری هستن، تینیجرها وفادارترن و خیلی عشق میکنن. ما میدونید چرا؟ اینا برای چی دارن دنبالت میکنن؟ اینا برای چی؟ چون برای من خیلی مهمه اینها رو بتونم بیشتر بشناسم. شاید چون اینکه خب بیشتر در مورد موضوعات روزی که تینیجرها بیشتر درک میکنن میسازم دیگه. میدونید چی میگم؟ چون بزرگترین مشکل سالشونی و نزدیکی لحاظ سنی. آره، هم این که موضوعاتی که دست میذارم روشون موضوعاتی هن که گفتم اول مصاحبه باتون، این که همه درگیرشن. مثلا مادر بودن یه پدیده بین المللی. خارج از کشورم هم این وضعیت. فکر نکنید خارج از کشور مامانا مثلا وای خیلی روشن، فکر نه، خیلی خیلی درصد زیادشون همیشه یک شبیه مامانای ما هن، گیر میدن، اذیت میکنن، نمیدونم فلان. و تینیجرها بزرگترین مشکلشون هم اینه که چرا درک نمیشن و وقتی خب ویدیوهای این سبکی میبینن یه ذره شاید احساس میکنن درک شدن. میدونید چی میگم؟ البته من هیچ وقت مامانا بابا اینا رو نکوبیدم. من نصف ویدیو هم راجع به کار احمقانه‌ای که خود مثلا بچه‌ها انجام میدیم، ماها انجام میدیم و چقدر هوش بالایی داره مثلا کاراکتر مامان، کاراکتر نمیدونم چیز، که مثلا من میخوام اینو قایم کنم میارم تو خونه، سری مامانه میفهمه. میدونی؟ اگزاجره. نوع طنز من احساس میکنم خیلی اغراق میکنم تو هر چیزی و واسه این دوست دارم. گاهی اوقات تو ویدیو یه کارایی میکنم که انتظارشو ندارن و این خیلی همیشه جواب داده. مثلا یه ویدیو ساخته بودم، یعنی هم همزاد پنداری هم خنده بابت این که اغراق شده توی موضوعی، اینو دوست دارم. مثلا توی ویدیو اینجوری بود که به کاراکتر مامان دکتر میگفتش که شما 1 هفته باید استراحت کنید وگرنه میمیرید. بعد مامانه میگه 1 هفته استراحت کنم؟ میگه باشه. بعد یه نشون داد فرداش من برای این ویدیو از ساختمونمون از طبقه 6 آویزون شدم از پنجره بیرون که مثلا دارم شیشه تمیز میکنم. و این کار رو واقعا کردم و مثلا مردم این یهو اینقدر اغراق براشون جذابه. حالا ساخته شده 1000 تا ویدیویی که مثلا اوکی از فرداش داره خیلی کارهای سختی میکنه، ولی اینی که یهویی مثلا تو بیای از طبقه 6 با بند خودتو بدون هیچ چیز مطمئنی اینجوری آزاش، خیلی ترسناک بوده. خیلی ترسناک بود. آویزون شی و اینجوری رو دوست دارن. احساس میکنم به خاطر همزاد پنداریشون منو دوست دارن و به خاطر اغراقی که تو ویدیو هم دارن و انتظارشو ندارن. معمولا تو ویدیوهایی که یهو سورپرایزشون میکنم خیلی خوشحال میشه، خیلی خندهشون میگیره. خیلی از دوستای خودم واینرای دیگه، همون اینفلوئنسرای دیگه، کمدینا، با لهجهشون و مثلا میمیک صورتشون و اینا خیلی محبوبن، احتمالاً بشناسید. آره، ولی من احساس میکنم نه، من بیشتر به خاطر اجرا و ایدمه. بیشتر اجرامم منظورم میدونی دکوپاژه، نه اینکه اکتینگ خودم. احساس میکنم تو اکتینگ آنچنان چیزی ندارم، چیز عجیب غریبی ندارم که کسی تا حالا ندیده باشه. بیشتر همون ایده. کلاسی دوره چیزی براشون رفتی؟ بر بازیگری به موضوع قشنگ اشاره کردم. این موضوع جایی نگفتم، خواستم پیش شما بگم. تو اون تایم که من 80,000 تا فالوور داشتم سال اول، به همم گفتین چرا مامان بابات بهت گیر ندادن. الان یادم افتاد چرا. به خاطر همین موضوعی که دارم صحبت.
80,000 تا که فالوور داشتم، پیام داشتم. مثلا در روز 200 نفری بهم پیام میدادن در کل روز. و یکی از این دایرکت ها رو باز کردم، یه خانومی بود که نوشته بود که من خیلی دوست دارم ببینمت، خب راجع به سینما و اینا با هم حرف بزنیم، همین. و من گفتم باشه و رفتم دیدمش. خیلی بر خودم عجیب بود چون من خیلی دخترخونگی بودم، خیلی من اصلا از اتاقم پامو بیرون نمیذاشتم، خیلی تو محیط خانوادگی بود. معرفی کرده بود دیگه؟ نه همین آره. گفته خیلی دوست دارم ببینمت. آره بیا راجع به سینما اینا با هم حرف بزنیم. منم شانسی گفتم باشه، بعد از بین 200 تا پیام گفتم باشه یه قرار بذاریم و اینا. رفتم دیدمش، باش صحبت کردم و اینا. بهم گفت خیلی استعداد داری، خیلی فلان و اینا. یه ویدیو اون موقع ساخته بودم که هنوزم تو پیجم آخرین پستم، که هی دارم گریه میکنم و مثلا اشکامو پاک میکنم. اشک واقعی بود؟ آره. و هی همینجوری اشکا دارن میریزن. حالم خیلی بد بود، از موقعیت سوء استفاده کردم ویدیو هی اشکا میان، هی پاک میکنم، صدای دوربینم میاد که دارن عکس میگیرن، اینجوری جسم میان، بعد دوباره اشک میاد، دوباره هی اشکا خود به خود میومدن و این ویدیو رو من گرفت. و از اون ویدیو این منو پیدا کرده بود و میگفت خیلی خوبه، خیلی استعداد داری و اینا. من دستیار اول وحید جلیلوندم، میبرم ویدیو تو بهش نشون میدم، حتما کلاسشو بیا. گفتم باشه. کلاسش هم هزینه داشت 8 میلیون تومان بود اون موقع، دوره بازیگری وحید جلیلوند. بعد 2-3 روز گذشت، یهویی به من زنگ زد، گفتش ببین من ویدیوتو نشون آقای علی جلیلوند و وحید جلیلوند دادم برادرشون، گفتن فقط پاشو بیا تست بده. نه اصلا تست نمیخواستن، برای کلاس بازیگری بدون تست. بعد گفتم خب من پول ندارم، موقع واقعا نداشتم هیچ. گفت برو بابا اصلا پول ازت نمیخوام. این خیلی کمکم کرد تو این قضیه، این که بتونم از اون لاک خودم در بیام، از اون خجالت بودن در بیام. مثلا یه اتودای عجیب غریبی میزنی. بعد من دانشگاه که نرفته بودم، مثلا من اصلا با پسرا هیچ ارتباط خوبی نداشتم، همیشه اینجوری بودم که جلوشون ساکت، هیچ حرفی نمیزدم، داداشم نداشتم حتی تو زندگی. بعد فامیل هیچی، همه خوزستان بودن، ما تهران بود. خلاصه تو اون کلاس خیلی ترسم و ریخت، از بابت اجرا، از بابت فلان. خیلی هم دوامون میکرده آقای وحید جلیلوند. آره اصلا اینجوری نبود که بگی وای تو فوق العاده ای آفرین، اینجوری اعتماد به نفسمو بیاره بالا. نه اتفاقا بیشتر خیلی تخریبم میکرد. ولی خب همون خیلی باعث شد که ترسم بریزه، یه ذره رهاشم. چه خوششانسی و چه نکته جالبی که همون اوایل ابتدای آره دقیقا همون اوایل 80 بود. بعد استاد به اینستاگرام میگفت مستراح. خیلی خیلی هی این قضیه رو خیلی این قضیه رو پیش میکشید که چرا داری تو این مستراح فعالیت میکنی. هی بهش میگفتم برای اینکه ویون بیشتر شه. گفت ویو بیشتر بشه که چی بشه؟ گفتم برای اینکه فالوور بیشتری بگیرم. گفت فالوور بیشتری بگیر که چی بشه؟ گفتم برای اینکه تو استوری پول بیشتری هم مردم بگیرم بابت تبلیغ. گفت زیبا بود. دیگه حرفی ندارم. ولی خیلی درسای خوبی بهم یاد دادن. اصلا بیشتر کلاس راجع به زندگی بود. تو اصول و چارچوب و قواعد خاصی برای تولید محتوا داری؟ آره چون خب خیلی بچه‌های کوچیکی هم هستن که منو دنبال میکنن. خیلی حواسم هست که شاید برای درصد کمیشون من الگو باشم در آیندهشون و این یه ذره ترسناکه دیگه. اگه یه کار اشتباهی رو بکنی اوکی، ولی اگه اشتباهت رو بخوای پخش کنی، بخوای اعلام کنی و اینا، خب خیلی سخته، خیلی کار نادرستیه به نظرم. خیلی کاریه که یه بار سنگینی رو دوشت داره، چون 2 نفر دیگه میان به خاطر تو اون کارو میکنن. ترس‌ها و نگرانی‌های امروز چیه؟ هر کسی که یه تایمی تو زندگیش مثلا دیده شده، دوست داره تو آینده دوباره اون اتفاقه براش حتی بیشتر بیفته. و منم اینجوری هستم، دوست دارم که فراتر از چیزی که الان هستم برم. دوست دارم بتونم اون خود واقعیمو به مردم نشون بدم. دوست دارم. الان مگه نشون نمیده؟ احساس میکنم خود واقعیم نیستم دیگه. میدونی چی میگم؟ چی به؟ اگه خود واقعیت نیستی؟ منظورم اینه که همونجوری که هستم بپذیرم. داری از یه زاویه دیگه بهش اینقدر مجبور نباشم همش. مجبورت دارن میکنن مجبورم نمیکنن. نه اونا مجبورم نمیکنن. سوشال مدیا تو رو مجبور میکنه.
اینکه هیچ وقت کار اشتباهی ازت سر نذره. میگم دوست دارم در آینده راحت تر باشم. میدونی آزادی عمل بیشتری تو خیلی. کاری که داری خیلی. انجام میدی تو داشته هر باشی. چیزی اینو خیلی دوست دارم. آزادی بیشتری داشته باشم که بتونم خود واقعیمو نشون بدم، در لحظه بتونم تولید محتوا از چیزایی که واقعا به نظرم باحالن دوباره تولید محتوا کنم. آزمون و خطا انجام دادی؟ تو این مدت ببینی آیا خب نمیشه، مثلا شاید پوشش مناسبی نداشته باشم اون لحظه، نمیتونم از اون چیزی که میخوام مثلا تولید محتوا کنم. میدونید چی میگم؟ راحت تر باشم. من دوست دارم تو آینده راحت تر فعالیت کنم. همین. با مردم راحت تر باشم، بتونم خلاص محدودیت رو ازم برداشت. نگرانی هم همون نگرانی که همه کسایی که تو این کارن دارم ترسی. قطعا، اینکه یه تایمی برسه که مردم دوستم نداشته باشن. این خیلی ترسناکه. واقعا ترسناکه. اگه پلتفرم تو از دست بدی چی میشه؟ تا بهش توی فکر کردی؟ پلتفرم دیگه فعالیت می‌کنم. جدی تا حالا بهش فکر کردی؟ آره بهش فکر آماده کردم. جواب دادی؟ آره من 1 سال پیج نداشتم دیگه. با اینستاگرام فیلتر شد. خیلی اتفاق بزرگی بوده برای ما کسایی که داریم توی اینستاگرام فعالیت میکنیم. ولی خب پلتفرمو میشه تغییر داد. چیه تجربه کردی؟ مثلا صبح پا شدی دیدی دیگه فیلتره. آره. و اون اوایلم فیلتر اینجوری نبود که با فیلتر شکنای معمولی بشه آدم بیاد. از روزی که فیلتر شد من یه سری درگیری‌ها داشتم که اصلا احساسم یادم نیست راجع به فیلترینگ چی بود. بیشتر راجع به این بود که مثلا پیجم از دسترس خارج نشه. بیشتر نگران این چیزا بودم. میدونی چی میگم؟ حاصل دسترنج این 6 سالم یه وقت با یه بشکن از بین نره. نگران اون چیزا بودم. نگران یه سری مسائل دیگه بودم. خب وایس یه سوال. نمیتونم بگم دیگه. بابا برنامه سیاسی میشه. نه مهم نیست. یه سوالی. الان تو مثلا اکانتت بپره، اکانت اینستاگرام با 6 میلیون مخاطب. آدم ولی تو رو میشناسن دیگه. من یه پیج دیگه زدم دیگه. یه پیج 2 داشتم. پیج اولم که یه تایمی 2 سال پیش پریده بود. تو پیج 2 فعالیت میکردم. اون 600 کا فالوور داشت. 600 کا رو سری گرفتم. دوباره این اواخر هم پیج 2 پرید هم پیج اولم. بعد یه پیج 2 دیگه آوردم بالا. یعنی طبق تجربه‌ای که برام اتفاق افتاده مثل این که دوباره ادامه میدم. شاید یه ماهی بشنم گریه کنم، یه ماه ناراحت باشم، ولی بعدش دوباره شروع میکنم. چون این برام مهم نیستش که آقا الان 6 میلیون فالوور داری فلان وظیفه. نه، این انگاری اصلا حال خودمو خوب میکنه این تولید محتوا. میدونی با تولید محتوا من دارم احساسامو تخلیه میکنم. میدونی با ویدیو ساختنه، با این موزیکی که مثلا ترکیبش میکنی روش و اینا، من شاید کسی ندونه ولی دارم تخلیه احساسی انجام میدم. دارم انگار خودمو خالی میکنم توی ویدیو. شاید طنز باشه ولی خب مخصوصا قبلا اینجوری بود از هر چیزی که با مامانم دعوا میشد میومدم ویدیو می‌ساختم و انگار این رفته تو خونم و دوست دارم هر مثلا موضوع روزی رو بخوام باشون شوخی کنم، بخوام یه حرفی رو توش بزنم به صورت طنز و اینو دوست دارم. بهش واقعا معتادم. و حالا بگو پیج بپره، بگو اینستاگرام بپره، یوتیوب بپره فلان، اتفاقا بهتر. تمرکزم میذارم رو سینما. به خدا آره این که خیلی ایداله، جذابم. آره به خدا عشق اول و آخر من سینمای دیگه. بابا من فیلم بازم. من از بچگی نمیدونم چجوری با فیلم ارتباط برقرار میکنم و انیمیشن. نه یعنی احساس میکنم حتی یه سری گیریم ها انیمه ای هم داشت. آره اون مدلی انیمیشنی و اینا. حالا من زیاد انیمه ای نیستم، انیمه باز نیست. آره انیمیشن ها اینا جوری که برای احساس میکنم تربیت من توش تاثیر داشتن مامانم نداشته. نمیدونم چرا ولی یه همچین حسی دارم، چون تموم درسای بزرگ زندگیمو من از انیمیشن ها گرفتم. انیمیشن های قدیم ها. وای مثلا انیمیشن مورد علاقه‌ام دلیر بود، مریدا بریو. بریو پیکسار. اصلا خیلی دیوونش بودم. شرکو بود بریو؟ پیکسار و دیزنی با هم. نمیدونم شرکو خیلی دوست داشتم. اصلا دیوونش بودم. رویای بچگی من از اول این بود که من بتونم یه کمپانی فیلم سازی و انیمیشن سازی مثل دیزنی داشته باشم و هنوزم همینه. یعنی از وقتی یادم میاد از 4-5 سالگی من دوست داشتم شرکت فیلم سازی داشته باشم.
ته تهش بر من اینه. هیچ چیز بزرگتر از این ندارم. این بزرگترین آرزو خواسته و چیزا. کمپانی تولید فیلم داشته باشی بعد چی؟ محصولات خودتو تولید کنی؟ آره کارهایی که دوست دارم. میدونی با فیلم تو میتونی خیلی نظر آدم‌ها رو عوض کنی. با فیلم خیلی میتونی تاثیرگذار باشی. میدونی چی میگم؟ و واسه همین به نظرم خیلی چیز بزرگی فیلم سازی. مثلا خیلی از کشورها با یه سری فیلم‌ها قوانینشون عوض شد. اینقدر میتونه تاثیرگذار باشه. تو ایران هم حالا بوده فیلمایی که تاثیرگذار داشته، تاثیرگذار بوده تو روی یه سری قوانینا. فیلم داشتیم و من از این بابت خیلی دوست دارم. کلا تاثیرگذاری رو مردم رو دوست دارم. نمیدونم چرا احساس میکنم خیلی حس خفنی. تاثیرگذاری رو مردم. الان تجربهش کردی دیگه. قبول داری یا نه؟ اونقدر که باید نه. من که تو ویدیوام نیومدم نظریه سری آدم‌ها راجع به سری موضوعات چیز عوض کنم. کارکرد کمدی چیه؟ مخصوصا تو دوران سخت. تو فکر میکنی علت این که تو سال سوم فعالیتت که همزمان شد با پندمی چرا یهویی رشد 3 میلیونی تو عرض 1 سال داشتی؟ شرایط خیلی سخت و عجیبی بوده دیگه. آدما تو لحظات خیلی سخت دنبال اینن که دست به هر چیزی که کمک میکنه سبکتر، راحتتر، ساده‌تر بگذرونن اون زمان رو بندازن. با ویدیوهای کمدیت تونستی اون یعنی زمان تونستم یه بخشیشون رو حالشون رو خوب کنم. 100%. کاری بساز که خودت دوست داری. تمام شد و رفت. اون وقت آدم ها ارتباط میگیرن. پس من الان یه چیزی فهمیدم. من فهمیدم یه فرمول پیدا کردم بابت اینکه بفهمیم یه محتوا خوبه یا بده. نه به میزان ویوشه، نه به میزان محبوب، هیچ چیش نیست. به میزان اینه که سازنده اون اثر دوست داشتی یا نه. همین. انقدر یه سوالی پریسا. من با چند تا از مهمونام که صحبت میکردم اینا در مورد یه احساسی تو کودکی صحبت کردن که خود منم اونو تجربه کردم. یه احساس دوگانگیه که تو هم اشاره داشتی بهش. احساس تفاوت نسبت به بقیه داری و از اون ور یه باور قلبی هم به خودت داری، یه حسی هم داری تجربه میکنی که پتانسیل تو خیلی بالاتره. انگار قراره یک سری دستاوردهای خاصی برای خودت داشته باشی. تو بخش اولش رو گفتی تجربه کردی. تو بچگی فکر میکردی که من قراره بزرگشم بهتره کنم؟ تو هم همچین احساسی رو داشتی؟ من چادر میپیچیدم دور خودم میرفتم اسکار تحویل میگرفتم از آینه و خیلی تو آینه اکت میومدم، سخنرانی نوشتم. یه چیزی بهتون بگم که شما میگید میدونستی من مدرک دارم. مدرکم چیه؟ از 13 سالگیم شروع کردم یه پروژه‌ای رو استارت زدن که با گوشی، اون موقع خودم گوشی نداشتم. گوشی داشتم ولی دوربین نداشت. گوشی بابام دوربین داشت. با گوشی اون شروع کردم به ضبط ویدیو این که خب من پریسا پورمشکی هستم، الان این سالمه، 13 سالمه، اینجوریم تو مدرسه، اینه مشکلاتم، اینجوری و اینجوریه و هنوز معروف نشدم و قطعش کردم. و 3 سال بعد اون ویدیو رو گرفتم تو 15-16 سالگی. دوباره نشستم جلو دوربین گفتم من پریسا پورمشکیم، الان این سالمه، این دغدغه ها رو دارم، این نگرانی ها رو دارم، فلان 20 سال و هنوز معروف نشدم. و دوباره بعد 15 سالگیم فکر کنم 20 سالگیم گرفتم. یه 5 سال نگرفتم. 5 سال نگرفتم، بعد تو 20 سالگیم گرفتم. و اون موقع بود که معروف شده بودم. بعد جالب اینه که توی 20 سالگیم موقعی که دارم جلوی دوربین میگم، اینجوری میگم من پریسا پورمشکی‌ام، 20 سالمه، هنوز اونقدر معروف نشدم. اونقدری که میخوام هنوز به اون جایگاهی که ظرفیتشو دارم. اونقدری که احساس میکنم میتونم هنوز نشد. و خیلی نکته جالبیه. هم خوبه هم بده ها. نه اصلا به خوب و بدیش کار ندارم. یه ویژگی مشترکه، یعنی نشون دهنده اینه که شباهت دیگه، یک شباهت بین یک سری آدم. اتفاقا نکته جالب اینه که عموما مهمونایی که با هم صحبت کردیم مهمونایی بودن که خیلی شناخته شده بودن و فن بیس بزرگی داشتن. خب میدونی دلیلش چیه؟ که
کسی که تو بچگی خوشبخت بوده که تلاش نمیکنه تو آینده موفق شه. بیشتر دوست داره موفق شه برای اینکه نمیدونم. من اتفاقا یه جور دیگه ای میبینم. چه جوری؟ اون احساس طرد شدگیه، تنها بودنه، تحت فشار دقیقا بودنه. من همینو دارم میگم. اینا باعث میشه که تو بشینی تخیل کنی که توی آینده باید یه آدم بزرگی شی که همه دوست داشته باشن. نه، من فکر میکنم اونا باعث میشه که آدم‌های از این دست برن سمت این که خودشون باشه. خود بودن و زودتر زندگی کنه. چون تو اگر پذیرفته بشی میفتی توی اون بازیه، این که مامانم اینطوری دوستم داره، فلان دوستم اونطوری دوستم داره، هی از خودت فاصله میگیری، میرسی مثلا به 27 سالگی، 30 سالگی، 21 2 سالگی تازه میخوای بری شروع کنی خودت بودن رو تمرین کنی که دیره دیگه. ولی خب خیلی ها هستن که خیلی ها میمیرن نمیرسن به اون مرحله. نه، منظورم اینه که خیلی ها تو بچگی عوض میکنن خودشونو. من دارم فکر میکنم برای اینکه تموم دوران دبستانم به خوشی تموم شد کافی این بود که کمتر حرف بزن. و فکر نمیکنم اینقدر کار سختی باشه. پس چرا من نمیتونستم؟ چرا 6 سال دبستانم اینقدر حرف میزدم؟ کافی بود که آقا با این معلم حرف نزن، برو یک کلاس مثلا اضافی بردار، برو کلاس فوق برنامه بردار. چرا اینقدر حرف میزدم؟ نخواستم از خودم فاصله بگیرم. همون چیزی که تو رو متفاوت میکنه میگن تو رو قوی تر میکنه دیگه. همیشه این یه جمله معروفه. و آره، جایگاه شانس توی این مسیر کجاست؟ عدیدت شانس بسیار که زیاد. میسازی شکست میخوری. شانس اصلا خود واژه شانس باید 4 ساعت در موردش بشینیم حرف بزنیم، چون خیلی بهش فکر میکنم. خیلی نظرات عجیب غریبی هم راجع به شانس و اینا دارم، ولی اگه بخوام خیلی معمولی و اینجوری سطحی بهش بگم، آره شانس خیلی زیاد. دنیا خیلی دست به دست هم داد که یه اتفاقی افتاد، یه دیده شدن اتفاق افتاد. میدونی چی میگم؟ ولی در کنار تلاش هایی که یه نفر میکنه، چون این اتفاق برای 90% آدما ممکنه بیفته ولی اون استفاده رو نکردن. میدونی چی میگم؟ مثلا الان شما تو اینستاگرام میتونید تو هر پیجی برید ویو میلیونی داره، اون اتفاق براش افتاد، ولی میبینی که بعدش روندشو عوض نمیکنه، زندگیشو عوض نمیکنه، وقف این کار کنه و اینا. یعنی هم آدمه مهمه که چقدر تلاش کنه و چقدر مثلا با استعداد باشه، اون خواننده، اون هر کسی، هم اون شانسی که یهویی بهتره کنه دیگه. مخصوصا تو اینستاگرام دیگه، چون اینستاگرام خب اکسپلور میره، این قضیه ترند شدن خیلی مهمه و بستگی داره از اون موقعیت چجوری بخواد استفاده کنه. من که سیر نمیشم از گفتگو با عزیزی زنده باشین. من هم بریم سم جمع‌بندی. تو این گفتگویی که داشتیم برای من اول اصلا مهم بود تفاوت واینر و اینستاگرامر و این چیزها رو بدونم. رسیدیم با هم به یک زبان مشترک و کاملتر، اون همین که تو رو تولید کننده محتوا بدونیم. با هم مرور کردیم که ببینیم چرا اصلا سمت تولید محتوا رفتی، چرا سمت کمدی رفتی، جنس محتوایی که داری تولید میکنی چرا شخصیت‌های متفاوت داره، چرا اون شخصیت‌ها رو خودت بازی میکنی، قصه‌های پشتش رو برامون تعریف کردی. اومدیم جلوتر، تمرکز خودمون رو گذاشتیم روی مسیر رشد و دیده شدنی که تجربه کردی، از تعداد مخاطب خیلی کم تا امروز که بیش از 6 میلیون نفر توی پلتفرم‌های مختلف دارن دنبالت میکنه. برام مهم بود بدونم پشت قضیه چی بوده، چه احساساتی رو تجربه کردی، چه چیزهایی رو به دست آوردی، چه چیزهایی از دست دادی. لطف کردی کامل دستمون گرفتی توی بالا و پایین هایی که این مسیر برات ایجاد کرده، تجربیاتی که داشتی صادقانه بهمون نشون دادی. برام مهم بود بدونم از چه اصولی داری پیروی میکنی توی تولید محتوا، چه مسائلی برات اهمیت داره، دنبال چی هستی. اینها رو بهمون گفتی. برام اهمیت داشت آینده رو چجوری میبینی، چه ترس‌ها و نگرانی‌هایی نسبت بهش داری، نسبت به امروز حتی داری. در مورد این موضوعات هم با هم صحبت کردیم. همونطور که صحبت شد من متوجه شدم بخش اصلی مخاطبین توی بازه 13 تا 24 سال هستن. میدونم از خیلی از بچه‌های این سن و سالی سوال بپرسی که دوست داری در آینده چی کاره بشی، قطعاً به یکی از مشاغل جدیدی که
خواه ناخواه دیده شدن در شبکه‌های اجتماعی و حتی فعالیت‌های آنلاین بخشی از اون هست رو، نتیجه اون هست رو اسم خواهم برد. میگن دوست داریم استریمر بشیم، دوست داریم بلاگر بشیم، اینفلوئنسر بشیم، واینر بشیم، کانتنت کریئتور بشیم، یوتیوبر بشیم، رپر بشیم، بلا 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 بلا. مختصر و مفید به اونها چیزی که فکر میکنی لازم دونستنش رو بگی. چی میگی بهش؟ بهشون میگم که خب فضای مجازی خیلی همه چیزو گاهی اوقات قشنگ نشون میده و اگه دنبال یه کارین که فقط سراسر لذت و این چیزا باشه و هیچ سختی نداشته باشه، به نظرم بهتر اصلا کار نکنن. تحصیل ادامه بدن تا ابد. ولی نه، هر شغلی که فکرشو کنن سختیای خاص خودشو داره و حتما راجع به هر شغلی که دوست دارن انجام بدن تو آینده قطعا تحقیقات زیادی بکنن، نه اینکه فقط تو اینترنت یه سرچ کنن و ببینن وای فلانی ماشین خرید با بلاگری پس بلاگری چه شغل خوبیه. شاید از پس اون همه هیت و اینا یه نفر بر نیاد و اصلا بد نیستا. یا آدم روحیش ظریف‌تره، نمیگم ضعیف‌تره، ظریف‌تره نسبت به مثلا یه نفر دیگه و واقعا نابود شه تو این مسیره. فکر کن تو داری هی جون می‌کردی، تلاش می‌کنی دوستت داشته باشن، هی پیامای بد. خب نابودت میکنه. اگه مثلا یه ذره احساسی تر باشی خیلی اذیتت میکنه. همه این شغلا استریمر اینا به خاطر راحتی و پول انتخابشون نکنن. به خاطر علاقهشون انتخاب کنن که علاقه اونقدر زیاد باشه که سختیاشو بتونن تحمل کنن. من یه نفر یه حرف باحالی بهم زد. من میگفتم نمیدونستم چی دوست دارم. نمیدونم باید چی کارشم در آینده و همین حرفی که بهم زد خیلی کمکم کرد تا بتونم همین جایگاهی که الان هستم بگیرم و ادامه بدم. بهم گفت ببین کدوم کاره تا آخر عمر حاضری رایگان انجامش بدی و هیچ پولی بابتش دریافت نکنی و اون میشه شغلی که آرزوته، شغل رویایی، شغلی که بهش علاقه داری. و من دیدم من تا ابد دوست دارم تولید محتوا کنم، دوست دارم تاثیرگذار باشم حتی اگه هیچ پولی برای من نداشته باشه. بچه‌های الانم میتونن با این فرمول جلو برن، بگن که خب چی کارو حاضریم تا آخر عمرمون رایگان انجام بدیم. تو اصلا تو صحبتات یه نکته جالبی رو گفتی من ته این بازی برام اینه که کمپانی تولید فیلم خودم رو بسازم، فیلم و انیمیشن خودم بسازم. بله. و الان تو اون مسیر داری پیش میری دیگه. امیدوارم. سوال آخر رو بپرسم. تو الان میزان اعتمادت به آدمای جدیدی که وارد زندگیت میشن از چه جنسه؟ میتونی بهشون اعتمادی که قبل از شهرت به آدم هم می‌کردی و بکنی؟ من خیلی به جزئیات رفتاری یه نفر توجه میکنم و تا یه حدودی میتونم بفهمم که قصد اون طرف برای وارد شدن به زندگیم چیه. خب واسه همین زیاد این موضوع برام ترسناک نیست. ولی خیلی آدمایی که به قصد سوء استفاده خواستن بیان تو زندگیم زیاد شد. ولی خب تو هم یاد میگیری بشناسیشون. با این حال بازم اشتباه میزنی یا گاهی اوقات به یکی اعتماد میکنی که ازت سوء استفاده میکنه. ولی اصلا کلا این ذهنیت بابا، اصلا این ذهنیت تو ذهن تو هیچ وقت وجود نداشته دیگه، که مثلا یه نفر میاد بر سوء استفاده ازم. آره دیگه، اگه یه آدم معمولی باشی اون موقع اینجوریه که وای منو دوست داره میاد مثلا. آره فعلا. ولی آره خیلی خیلی زیاد میشه. ولی تو هم یه یاد میگیری. فکری هم هستش که لاکردار مثل خوره میمونه. یعنی تو همین ایده این برای چی اومده؟ من باید بفهمم، نکنه فلان باشه، حواسمو جمع کنم. به خودت همیشه در مواجهه با آدم‌های جدید دستتون در نکنه یه فکر جدید انداخته تو مغزم که امشب نمیتونم بخوابم. یه فوبیای جدید، یه اختلال جدید. نکنه آدمای دورم منو به خاطر خودم نمیخوان. نه آدمای دور نه دیگه، آدمای جدیدی که میان. خب اینجوری دیگه من قرار نیست با هیچکی دوست شم. تو رو خدا بابا من میخواستم با یکی دوست شم. اوکی. نه اوکی شوخی کردم. آره این ذهنیت میاد ولی تو هم یاد میگیری که تشخیص بدی و گاهی اوقات هم یه سری آدمایی که میدونی به خاطر اینکه تو معروفی میان سمتت میپذیری از اینکه چون معروفی اومده سمتت، چون
تو هم یاد میگیری که با اون از اون استفاده رو بکنین. میدونی چی میگم؟ پریسا خلاصه که دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. باعث افتخار من بود. خیلی چسبید. ممنونم ازت. تشکری دارم. دمت گرم. خداحافظ. خسته نباشید. همونطور که دارید میبینید این کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. بارها گفتیم هدف ما تبدیل شدن به برنامه بین‌المللیه. بیایید توی این مسیر کمکمون کنید. با معرفی کردن کوزی کورنر به افرادی که فکر میکنید این برنامه میتونه به دردشون بخوره، به ما فرصت و فضای این رو میدید که بتونیم از مهمونهای بین‌المللی هم به کوزی کورنر دعوت کنیم و با اونها در مورد موضوعات مختلف گپ بزنیم. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.